بریم براش. چطوری سلام؟ قربونت برم. تو long time چطوری؟ no see. خیلی وقت من ندیدمت. بعد از کرونا فکر کنم دیگه ندیدیم همدیگه رو. آره فکر کنم مثلا آخرین دفعه‌ای که شاید همدیگه رو فیس تو فیس دیدیم اون موقعی که داشتیم روی وبسایت کریو کار می‌کردیم. آره و فکر می‌کنم برمیگره به همون فوریه اینطورا. آره چون دیگه. بعدش دیگه آره. من یادمه که ندیدیم و خیلی رو اینطوری دیگه ما ندیدیم. آره دیگه حالا ان شاءالله که بتونیم زودی ببینیمشون به خاطر فکر اینکه نمی‌کنم. نه اینا پوزیتیو نگه دار ذهنتو، ولی الان الکی شد 6 ماه دیگه. الکی شد 6 ماه و نشانه‌ای از اینکه داره مثلا این قضیه داره یواش یواش بین میره هم نیست. چون اگه الان آمار اونتاریو رو نگاه بکنید دوباره کیسا رفته دوباره داره میره بالا. حالا امروز که مدرسه رو امروز باز کردن احساس میکنم مدرسه رو هم باز بکنن دوباره به این موضوع بیشتر هم کمک بکنه که بدتر و بدتر بشه. ببین به هر حال تا واکسنش نیاد که به نظرم اتفاقی نمیفته و واکسنش هم اگه بیاد اینجوری نیست که یهو تمام آدمای دنیا واکسنی میشن و یعنی باز واکسن هم یعنی همین الان واکسن بیاد ما یه سال وقت نیاز داریم که دوباره یعنی همین شرایط هست تا زمانی که داره درست بشه. تازه حالا فکر همه کسایی بکن که قبل از این داستان انتی واکسر شدن و حاضر نبودن واکسن بزنن، حال چه برسه به واکسنی که جدید بخواد باشه و ندونن که چی هست و اینا. من اصلا اینترستد بودم که الان نایت کلابا بیزنس مدل اینا چی میشه، یعنی اینقدر اینترستد بودم که برم ببینم الان چی میشه. رفتم گوگل کردم، رفتم دادم نایت کلاب بزنم الان وضعشون چیه. بعد دیدم یه سری دارن بیزنسشون رو مثلا مدلای جدید دارن معرفی میکنن. یه سری کارهای مختلف دیگه دارن میکنن، ولی خب اصل قضیه کنار هم بودنه. و حتی مثلا سر کانادا هم زده بود که حالا باز تا تابستون به بهونه آوتدور و اینا سر کردیم، ولی باز الان زمستون بشه اونو واقعا منم نمیدونم میخواد چی بشه. من راجع به نایت کلابا که الان داری میگی، یه چیزی که مثلا واسه من جالب بودش اینه که وقتی که گذاشتن که آدما مثلا بیان تو و اینا، یعنی نایت کلابا بخوان باز بشن، گفتن که اوکی آدما میتونن بیان تو، میتونن بیان بوست داشته باشن و مشروبم بخورن، ولی کسی نباید برقصه. من نمیدونم این چه تغییری در داستان ایجاد میکنه. ببین هیچکی نمیدونه چیکار باید بکنه. یعنی واقعا همه گوگیجه گرفتن، واقعا نمیدونن چیکار باید بکنن. و من من حالا یه تئوری من دارم، البته این تئوری نه بر اساس فکت، نه بر اساس مثلا یه مثلا کسی چیزی گفته باشه مثلا میدونی هیچ. من همیشه این تئوریات از همه چی بیشتر هیچ بیسی نداره این تئوری، ولی دوست دارم که درست باشه. مطرحش کنم. ببین من فکر میکنم که ببین چون خب اگه دقت کرده باشی، خب اولا که یه نکته که وجود داره اینه که این داستان کرونا و اینکه یه ویروسی اومده و این اتفاق افتاده خیلی عجیب غریب نیست، دور از ذهن نیست. یعنی من دنبال این نیستم که تئوری توطئه توش پیدا کنم که حالا این لب بوده یا توی یه جای دیگه بوده. فکرم داریم میریم به سمت توطئه. نه ولی نه نیست آخه خیلی طبیعیه که مثلا یه ویروس هم اومده اینطوری شده دیگه. حالا یعنی دنبال اون نیستم، چون حتی به اینکه به نتیجهش هم برسی که کار دست بوده یا کار مثلا خود طبیعت بوده، باز خیلی هنوز برای من هنوز چیزی عوض نمیکنه. ویروس اصلیه میدونی، حالا دیگه الان میگه اومده. آره ولی تئوری که من دارم اینه که ببین من احساس میکنم که یه اتفاقی که داره میفته اینه که ببین تو بیل گیتس اگه تدشو نگاه میکردیم مثلا 4-5 سال پیش، واقعا داشت مثلا میگفتش که اگر قرار باشه که ما انسان‌ها از روی زمین محو بشیم توسط یه مثلا تکنولوژی یا مثلا یه جنگ نیست، توسط یه ویروسی خواهد بود که همه ما رو از روی زمین وایپ اوت خواهد کرد. و تو تاریخ هم مثلا تو اگه مثلا کازموس رو نگاه بکنی، لایف اینجوری نبوده که یه بار به وجود اومده و تا الان بوده. حتی مثلا چند بار کهکشان‌ها و نمیدونم اینداس سوپرنووا اینا رو داشتیم، دوباره یه بار لایف مثل که از اول بیخ رفته، دوباره این زمان طول کشیده بیاد. این تئوریایی که وجود داره اینطوری هست. و سرعت پیشرفت تکنولوژی و سرعت پیشرفت بیولوژی خیلی متفاوته. خیلی طول میکشه بیولوژی اصلا، ولی تکنولوژی همیشه خیلی سریعه، خیلی میتونی سریع آیزولیت بکنی، ولی تو بیولوژی نمیتونی اجاز بکنی، تغییر بدی. و من فکر میکنم که این مثلا افرادی که من اتفاقا احساس کنم یه سری آدم خوشقلب این ویروس انداختن به جونمون. با چه هدفی این خوشقلبی رو برای ما بشکاف؟ من از خوشقلبی نه که مثلا نخواستن کار بدی بکنن، اینجوری که آقا از دستشون در نه، این آرگومنتشون این بوده که آقا ما ممکنه یه روزی یه ویروسی بیاد اصلا آماده نیستیم، هیچ چیزی نمیفهمیم، یهو میزنه هممون رو وایپ اوت میکنه، بیاین یواشی یه ریزشو بندازیم
لای قضیه درس ازش بگیریم. آره یکم آدما آماده شن. آره و من این تئوری رو یکم دوست دارم، میدونی، میگم بر اساس هیچ پشتوانه‌ای ندارم، کسی هم حتی راجعش حرف هم نزده. یعنی می‌خواستم بگم این همه من کانسپیرسی تئوری و اینا خوندم، این توش نبوده. آره. ولی من فکر کنم این راستشو بخوای، من فکر میکنم که یه سری آدم واقعا نشستن، دانشمندا که داره هم گفتن آقا یه را بیشتر نداریم، اونم تستش رو بگیریم از الان. پس الان تو داری میگی ما توی فاز آلفا و بتا شیم الان. من اینجوری بهش تا ببینیم و to some extent it makes sense. to some extent it makes sense. ولی خب اگه یعنی اون باشه واقعا، من احساس میکنم یه ذره از دست خارج شده از اون کنترل. یعنی حداقل امیدوارم. از چه نظر مرگ و میرش، یا ممکنه مثلا هنوز وقت نکردن جمعش کنن، یعنی مثلا نگن آقا اینم واکسنش، نه از نظر مرگ و میرش، ولی از نظر مثلا کنترل کردن این که کشورهای مختلف چطوری بهش ریسپاند میکنن و چطوری جلو بره. خب همه اینا تو تست بوده دیگه، اینجوری بود که آقا بریم ببینیم کشورهای مختلف چجوری ریسپاند میکنن. میدونی من اصلا فکر کنم عجله اصلیش اون بوده، اصلیش هماهنگ نبودن قضیه بوده. میدونی یعنی که چجوری ما میتونیم هماهنگی به وجود بیاریم. و تو واقعا فرض کن کرونا از این بیشتر ددلی بود، مثلا با اختلاف 10% 5%. میدونی و ما اینجوری الان داریم دور خودمون میپیچیم. اگه فقط یه 10% قوی تر بود یا 20% قوی تر بود، واسه همین دوست دارم تئوریم درست باشه. اگه حالا چه تئوری درست باشه چه نباشه، در هر صورت من فکر کنم همچین اتفاقی که افتاد باعث شد که این اتفاق پیش بیاد که ما بخوایم آماده تر باشیم که حالا چه یه دور دیگه این با دست اتفاق بیفته چه نچرال اتفاق بیفته. حداقل مملکت‌ها البته بعد لزومش اینه که از این خرمون از پل بگذره. داره میگذره دیگه. ولی واکسن رو من یه مقداری نگرانم دیگه. واکسنی که یه سال بیاد ترسناکه، میدونی، واکسنی که یه سال بیاد داره. بعدش هم حالا مخصوصا مثلا تو کشورهای مثل ما که الان دوباره سرد میشه و دوباره باید بریم تو و یعنی آپشن بیرون از همون گرفته میشه بدون واکسن. من نمیدونم واقعا ما چطوری میخوایم الان. حالا ما که تکلیفمون خیلی مشخصه، ما دیگه خونگی شدیم. شماهایی که بیزنساتون یه مقداری مثلا با دنیای بیرون در ارتباطین، شما الان کریو دارین دیگه، رستوران دارین دیگه، یه چین رستوران چین دارین دیگه. اول بگو مثلا ما الان کجای بازیم توی این قضیه کرونا؟ اصلا چه بلایی سر بیزنستون اومد؟ من موقعی که شما رو دیگه خبر ندارم، الان بازین، بستین، میفروشین، نمیفروشین، این پولش کجاست؟ پولش از کجا داره میاد؟ ما اینطوری بگم که از اول کرونا که شروع شدش، از همون مثلا فکر کنم مارچ بودش، اوایل مارچ که بودش که دیگه کم کم داشتن در همه چیزو میبستن، ما خیلی جزو اولین کسایی بودیم که فکر کنم همه استورامون رو بستیم، به خاطر اینکه ما اینجا توی پث هستیم، همه فضا توه. چند تا برند شو؟ الان ما 4 تا استور داریم، همشون هم توی پث، یعنی هیچ کدومشون توی خیابون نیستن. میدونی؟ بعد از یه طرف هم خب می‌خواستیم هم خودمون رو پروتکت بکنیم، هم امپلویامون رو پروتکت بکنیم که بتونن از اینشورنسشون استفاده بکنن. ما که خیلی سریع همه رو هم لیر آف کردیم که بتونن از اون اینشورنسشون استفاده بکنن و فکر نمی‌کردیم که خب انقدر طول بکشه، که فکر کردیم که مثلا الان 1 ماه 2 ماه بسته خواهیم بود و بعد بالاخره حالا یه جوری یه فرمی برمیگردیم به اون حالت مثلا بیزنس قبلیمون. یه سری رستوران بودن که خب مثلا کسایی که توی خیابون بودن که باز نگه داشتن، فقط تیک اوت میتونستن بدن و اینا، برای ما نمیصرفید، به خاطر اینکه مثلا اونجایی که ما هستیم انقدر هزینه های ما بالاه برای اینکه بخوایم حتی یه روز مثلا یه استور رو باز نگه داریم که تیک اوت جواب ما رو واقعا نمیدادش اون موقع. بعد دیگه شدش موقعی که دیگه همه موندن خونه و هیچ کار دیگه دستشون بر نمیمد، حتی خرید نمیتونستن برن. ما گفتیم بیایم از اون اینفراستراکچری که آردی داریم، که یکیش میشدش رابطه‌ای که ما داشتیم با عمده فروشا، با فارمای مختلف، با سوپلایرهای مختلف، یکی میشدش خب بالاخره این بیس کاستمر بیسی که مثلا ما داشتیم و ما خب آنلاین استورمون هم راه انداخته بودیم تا حدودی و یه دلیوری پارتنر هم ما داشتیم. گفتیم ما بریم از این استراکچر استفاده بکنیم و به آدمایی که الان نمیتونن برن بیرون خرید بکنن، اینو در واقع بکنیمش مثل یه آنلاین سوپرمارکت.
برای اینکه خب ما داریم هنوز عمده میخریم از تمام این فارما و همه اینا، بیایم مثلا با یه سود که روش باشه یه آنلاین استور در واقع درست بکنیم، که این کارو کردیم. اومدیم یه آنلاین مارکت درست کردیم به نام کریو آنلاین مارکت، که خب ایسنشال نیدز، چیزای بیسیک، احتیاجات بیسیک مثلا آدما رو داشته و مثلا فکر کنم شاید 2 ماه 3 ماه این کارو کردیم و خوبم داشت پیش میرفت و جای خودشو باز کرده بود و اینا. ولی خب بالاخره یه بیزنس کاملا متفاوت بود از اون بیزنسی که ما داشتیم، مثلا بیزنس ما نبودش. و بعدش هم که خب یه ذره قوانین مثلا عوض شد، آدما دیگه میتونستن برن بیرون خرید بکنن. بعدش هم خودش یه گیمیه که انقدر توش رقبای بزرگ زیاد هستش و چیزی نبود که مثلا ما روش کار کرده باشیم سالیان سال، مثلا مثل کریو به فرض. این بودش که وقتی که یه ذره قوانین باز شد و راحت‌تر شد، آدم میتونستن برن بالا، ما هم دیدیم این کار ما نیستش و اینا، اونو قطعش کردیم. حالا الان هفته دیگه داریم یکی از اولین مغازه‌مون رو باز میکنیم. بعد بستگی به این که اون چطور پیش بره تصمیم بقیه‌اش بگیریم. ولی این حرفی که زدی خب خیلی حرف درستیه، به خاطر اینکه این روی بیزنس‌های مثل ما خب خیلی تاثیر میذاره. میدونی، فقط نه به خاطر اینکه ما با آدم‌ها سر و کار داریم، ما به خصوص توی یه جای از شهر الان قرار داریم که همه این کورپوریشن ها هستن. ما تو فاینانشال دیستریکت تورنتویم. خب مشتریامون نیستن دارن از خونه کار میکنن. خب همه اون کورپوریشن ها بخوان که اصلا اونجا مثلا رزیدنشال نیستش که آدم ها اونجا زندگی بکنن. شما همه استوراتونن خیلی دنس به همه نزدیکه، یعنی میتونید از یه استورتون به یه استور دیگه راه برید. آره یعنی دقیقاً معلومه که تارگت مارکتتون فقط اون بیلدینگه بوده مثلا. آره، به خاطر اینکه خب اون بیلدینگ ها میدونید چند تا چیز دارن، چند تا آدم تو هر کدوم از اون بیلدینگ ها هستن، مثلا 8-9 هزار نفر تو هر کدوم از این بیلدینگ ها هستن. الان مثلا یکی از مشکلات بزرگ لندلوردای ما مثل کدیلک فرویو اینا اینه که چطوری اینا میخوان 8000 نفر رو با 10 تا آسانسور بالا و پایین بکنن. میدونی، حتی اگه برگردن اینا سر کار. و خب ما مشتریامون نیستن، به خاطر همین حالا ما اگه مغازمون هم وادم میکردیم، اینا همه دارن الان کمپانیایی که دارن از خونه کار میکنن به دورکاری الان عادت کردن. شاید بعضیشون اصلا حتی مدل کار کردنشون فرق کرده باشه، نه فقط برای کوتاه مدت بلکه برای بلند مدت. اینه که خب ما باید بیزنس‌های مثل ما باید ادجاست بکنیم دیگه. و حالا بعد از اینکه باز بکنیم فکر کنم مثلا اینو بیشتر بفهمیم که اون ادجاستمنت ما دقیقاً شکلش چی خواهد بود. به خاطر اینکه اگه شکلش مثلا این باشه که ما فقط بخوایم دلیوری بکنیم، خب دلیلی نداره که ما توی جایی که انقدر هزینه بودنمون واسه ترافیکشه که هزینه‌ش اونقدر بالاه دیگه، اگه اون ترافیک نباشه ما ترجیح میدیم که اینو از اونجا خارجش بکنیم، بیایم به جای که هزینه‌های خودمون رو بیاریم پایین‌تر و خب دلیوری رو رشد بدیم. ولی خب یه تیکه دیگه‌ش هم که الان مثلا تیم کریو ما داریم روش کار می‌کنیم اینه که خیلی از کمپانیایی که مثلا ما باشون کار می‌کردیم، خیلی از مثلا تک کمپانی‌های بزرگ، اینا با ما خب قرارداد داشتن برای کسایی که واسهشون کار می‌کردن. یکی از ولیوهایی که به کسایی که واسهشون کار میکردن اینا میدادن این بود که خب مثلا غذاشون رو تامین میکردن، مثل ریچوال. آره مثل ریچوال. نه اکچولی نه مثل ریچوال، نه که مثل ریچوال. منظورم که حالا بهش میرسیم چون میخوام راجع به ریچوال باهات صحبت کنم. آره مثلا فکر کنم مثل کمپانی که تو باهاشون بودی یه مدت پیش، مثلا اینا من با ما قرارداد می‌بستن، مثلا میگفتن هفته 3 دفعه برای مثلا کل استاف ما مثلا ناهار اوردر میدادن به فرض. خب مخصوصا به خاطر اینکه ما توی اون نیش هلثی جزء از پرکای شرکت بوده که براشون غذا میگیره، میتونست از شما بگیم. دقیقاً. بعد خب اینا کانترکت‌های بزرگ با ما داشتن دیگه. حالا درسته که آدماشون اونجا نیستن ولی بالاخره خب این آدم‌ها با غذا بخورن هنوز و این هنوز میتونه جزو پرکای اون شرکت باشه، فقط باید یه فرم جدید بگیره، یه شکل جدید بگیره. حالا یه شکلش میتونه این باشه که خودشون بیان مثلا اینو به صورت عمده از ما پیکاپ بکنن، خودشون دیستریبیوت بکنن. میتونه این باشه که بیان مثلا برای امپلوییاشون میل پلن مثلا ساین اپشون بکنن و اون بشه مثلا یکی از پارتای بیزنس ما. جورای مختلفی که بالاخره باید با این موضوع ادجاست کرد. ولی من فکر میکنم واقعا آینده این داستان توی ادجاست کردنه. من فکر نمیکنم که چیزا برگرده به اون حالتی که قبلا بودش.
من باهات موافقم که شیوهش عوض خواهد شد. قرار نیست شیوهش عوض بشه به خاطر اینکه کرونا شد. یه اتفاقی که در آینده داشت میافتاد دیگه، یعنی به زودی این اتفاق حالا میافتاد و اونی که افیشنت تره میمونه. فقط من الان سوالم اینه که الان چه اتفاقی برای اون ساخت؟ ببین آخه دنیا رو مثلا من در اتفاقا داشتم با چرخ سواری میکردم، داونتاون داشتم نگاه میکردم، گفتم به هر حال دنیا اینطوری ساخته شده که آدما کنار هم باشن. حالا برای ریموت که ساخته نشده که این همه مال و این همه مغازه و اینا که اصلا نیست حالا ریموتی مثلا. و ریموت هم اصلا چیز جالبی نیست، یعنی یه معنای ریموت داره ولی نه اینکه دیگه چون اجازه نداری کار کنی ریموته. میخوام بیام بغل بقیه کار بکنم. الان این شما الان کاستاتون رو دارین و درآمد ندارین، یعنی هزینه اون ریال استیت اونجا رو همچنان دارین؟ چجوریه الان مثلا و برنامه چیه؟ یعنی بهتون گفتن تا کی ما مثلا میتونیم بهتون مثلا حال بدیم؟ آره ببین الان هزینه‌ای که ما تو این مدت داشتیم هزینه ریال استیتمون بوده. خب که البته همون هزینه ریال استیت هم ما توی کانادا یعنی یه پروگرامی ریختن برای کسایی مثل بیزنس های مثل ما. یه پروگرامی بودش که گاورمنت میادش نصف رنتو در واقع میده، پروینشال گاورمنت 25% رو میده، فدرال گاورمنت 25% رنت تو تقبل میکنه. اون شدش 50% داستان، 25% رو هم لندلورد تقبل میکنه. تو داری در واقع 25% رنت تو میدی. خب که بازم توی جایی که ما هستیم همون 25% هم هزینه کمی نیستش. ولی خب این توی این مدت هزینه ما این بوده. وقتی که بخوایم یک از شاید دلایلی که ما مثلا باز نکردیم همینم بوده، به خاطر اینکه ما باز کردن حتی یه مغازمون باعث میشه که هزینه لیبر بهش اضافه بشه، هزینه فود کاست بهش اضافه بشه، هزینه‌ای که نمیدونستیم که میتونیم آیا برش گردونیم یا نه. خب حالا الان البته بعد از لیبر دی یه ذره پروژکشن هایی که واسه این داستان داریم متفاوته، به خاطر همینم میخوایم باز بکنیم که ببینیم از اینجا به بعدش رو چی کار بکنیم. بعد بچه‌هاتون رو لیاف کردین یا آن هولدن؟ نه ما همه رو لیاف کردیم. لیافی که یعنی هر کاری دوست دارید برید بکنید؟ لیافی که هر کاری دوست داریم بکنیم. ولی یک از چیزای جالبی که من توی این مدت دیدم که واقعا هم نمیدونم منو خوشحال کرد یه جورایی، با اینکه خیلی هم صحنه‌های میگم قلب آدم ما اینجا وایسادیم هیچ جا نمیریم، پشت تو داریم. نه ما موقعی که اینا رو لیاف کردیم به همشون خب توضیح دادیم که چرا داریم کار میکنیم، توضیح دادیم که وقتی که مثلا بخوایم برگردیم اولین کسایی رو که دوباره برمیگردونیم خب امپلویای خودمون خواهن بود، هر کسی که اویلیبل باشه اینا. بعد از خب یه مدت که همه داشتن از چیزای گاورمنت و اینا استفاده میکردن و اینا، بعد خب یه سری شروع کردن که نه مثلا شروع به کار بخوان بکنن و اینا. خب ما که باز نبودیم. بعد یکی یکی وقتی که شروع کردن از ما پرسیدن خب برنامه‌تون چیه و مثلا باز میکنین؟ ما گفتیم مثلا الان که نه و اینا، بعدش هم باز بکنیم خب مثلا ما نمیتونیم یه 30 خورده نفر 40 نفر رو برگردونیم که بعد اینا رو تو ویوهای مختلف برگردونیم. بعد اینا رفتن خلاص جاهای مختلف بالاخره کار پیدا کردن، کار مختلف پیدا کردن. تیکه جالب این داستان این بودش که هر کدومشون که مثلا یه کاری پیدا میکرد میومد روی اسلک که اولا که به ما خب چیزی واقعا او نمیکردن که بخوام بیان توضیح بدن، میشد مثلا کار بگم به ما هیچی نگن واقعا. خب برای مثلا میگه هر کدومش یک نامه فدایم شود نوشتن که چرا رفتن و چقدر مجبور بودن منو ببخشین و من دوست داشتم بمونم و فلان و اینا، ولی واقعا من خانواده‌ام و اینطوری اینا. بعد این باعث شد خب هر کدوم از این یه نامه ها رو که ما میخوندیم، من یه روز مثلا یادمه داشتم رانندگی میکردم، یکی از این مسیجا اومد، دومی اومد، سومی که اومد منم هی داشتم سعی می‌کردم خودم چیز بکنم اینا، سومی ماشین زدم کنار شروع کردم ببین گریه کردن، به خاطر اینکه خب واقعا آدم میدونی بالاخره از نظر روحی سخته، نه به خاطر اینکه اینا دارن میرن، واقعا من مثلا I'm proud of them که رفتن و مثلا بالاخره دارن گلیم خودشون عذاب میکشن بیرون، ولی خب اینا آدمایی ان که با ما بودن سالها، میدونی روشون کار شده روی ترینینگشون. بعدش هم مثلا ما جز اون کمپانیایی نبودیم که آدما فقط مثلا بیان کارشون رو بکنن برن، میدونی بالاخره اینا یه تیکه از یه فامیلی شدن، میدونی. بعد همینم که میدیدم که اونا خودشون به خودی خودشون احساس میکنن که باید توضیح بدن، یعنی یه جورایی مثلا شاید لویالتیشون رو میرسونه
واسه من جالب بود. اول یه کاری کن که من تو مخم داره این سیما رو از اون ور بنداز پایین. این طرف؟ آره ردیف شد. از اون موقع تا حالا رو نه ولی گفتم شاید تو اذیت شی. نه من اوکی بودم. ببین یه نکته که گفتی و خیلی برای من جالب بود و یکی از تاپیک‌های مورد کلکل زیاده من با بقیه دوستان و اصلا دلیلی که من می‌خواستم با تو صحبت بکنم این بود که تو گفتی تو الان شماها یه فرانچایز دارین که اصلا تو بیزنس رستوران هستین، لزوما تو دنیای تک اینداستری و اینا نیستین، ولی وقتی کرونا اتفاق افتاد به فکر ترانزیشن بودین، حتی بیاین رو آنلاین و حتی داریم میگی بچهای ما تو اسلک، یعنی شما توی یه اینداستری تو اینداستری فود هستین ولی از اسلک دارین استفاده میکنین و این نکته بود که من خواستم با تو صحبت کنم به خاطر اینکه من مثلا دوست دارم که تو بانک کار میکنم. بعد من اینجوری هم که خب شما چه جوری با هم صحبت میکنین و سوالای بیسیک اینطوری و اینطوری هم که خب یارو میاد پیش من میزنه به اینجا میگم نه منظورم این نیست، منظورم که اون طوله چی استفاده میکنی یا تو واتساپ به هم مسیج میدی، میگم نه کلا همه با هم آره و باورت نمیشه و این اصلا ببین من فکر کنم برای منم یه اتفاقی افتاده. من فکر می‌کردم کاری که ما داریم می‌کنیم بای دیفالت همه دارن می‌کنن. من فکر می‌کردم همه بای دیفالت مثلا خب میدونن که مثلا نوت تیکینگ تو نوشن یا مثلا نمیدونم تو استک با هم صحبت می‌کنن ولی apparently it's not. میدونی اینجوری نیست. بانکو واقعا من تجربه می‌کنم. حالا بانکی یکم سخت‌تر هم هستن، حالا مایکروسافت تیمز حالا احتمالاً دارن ولی خیلی آوتدیتدن. یعنی مثلا واقعا نامه رو باید بردارم مثلا توی ریال استیت مثلا من یه جا تو مهمونی بودم دیدم بچه‌ها داشتن میگفتن آقا داکیو ساین رو دیدی امضا میکنه. من جون که من موقعی که بچه من تو خودکار هستم نگفتم چیز امضا بکنم، من همیشه با داکیو ساین یه جوری تو ریال استیت داشتن میگفتن آقا داکیو ساین انگار خیلی های اند بودن میدونی. بعد دیگه من یواش دارم به این نتیجه میرسم که اوه یعنی من الینیت شدم نسبت به خیلی جا. بعد همه فکر میکنن که مثلا ما دیگه خیلی تکیم و در صورتی که کسی که تو بیزنس ریال استیت داره از تک استفاده میکنه، سیگنیچراشو داره ساین میکنه، شما که اینداستری رستوران دارین و این اصلا ربطی به کامپیوتر تک نداره. It's human using technology. همونطوری که اصلا واکسن هم تکنولوژی داری استفاده میکنه. این میکروفون پادکست هم مثل تکنولوژی that we are using. این دوربین هم مثل تکنولوژی that we are using. اینجوری نیست که مثلا فقط مال یه سری آدمه که و شما تیمتون خودتو با بقیه خیلی تکی تر من دیدم که توی دنیای تک هستین خیلی آشناین ولی خب کارهای دیگه هم یعنی شما هم تک رو یوتیلایز میکنین برای اینکه کارهای خودتون رو بکنین. چرا شماها تو تکین بقیه نیستن که این سوالو من بتونم هم به خودم جواب بدم هم بقیه که فکر میکنن مثلا من تو کار کامپیوترم با من تک امباسادور. آره و من اتفاقا نگرانیمی نیست که اونا دارن به من میگن من تو کار تکم و اینا. من احساس میکنم اونا با گفتن این حرف خودشونو بیشتر الینیتد میکنن نسبت به این قضیه. واقعا تو دنیای الان به نظر منم همینه. این حرفی که خودت یه تیکه از سوال خودت فکر کنم جواب دادیم. ما تکو از اون یعنی از همون اول کریو، حالا نه از اولش ولی از موقعی که شروع کردیم بزرگ کردنش و رشد دادنش تکو یوتیلایز کردیم. خب به خاطر اینکه فکر کنم یه پوینتی رسید توی بیزنس ما، مثلا پوینتی که از 2 تا مغازه شدیم 3 تا مغازه، تعداد امپلوی‌ها بالا رفتش، بالاخره کارهایی که تعداد آدمایی که باید با هم دیگه کامیونیکیت می‌کردن بالا رفتش، یا مثلا بالاخره کارهایی که باید می‌شدش. واقعا می‌بینی که چقدر مثلا با کاغذ این داستانا رو جلو بردن و اینا چقدر از پروداکتیویتی میندازه. بعد یه موقعی نشستیم واقعا فکر کردیم که اوکی چطوری ما میتونیم که خودمون رو پروداکتیو تر بکنیم، ما بتونیم مثلا هم کامیونیکیشن بین آدما رو، چه مثلا حتی کسایی که تو در سطح مغازه دارن با هم دیگه کار میکنن، چه کسایی که مثلا چون با منیجرشون میخوان صحبت بکنن، چه منیجری که میخواد مثلا با یکی از ماها صحبت بکنه، چطوری مثلا اینا رو همه افکتیو بکنیم اولا و بعدش بتونیم که خب مثلا چنل‌های مختلف داشته باشه، هی مثل واتساپ که توی یه کانورسیشن راجع به 8 تا 6 صحبت میشه، بعد بخوای بیای و بگردی و اینا پیدا بکنی مثلا اون اتفاق نیفته. حالا اون یه تیکه کامیونیکیشنش بشه. یه تیکه دیگه‌ش هم باشه که خب مثلا ما الان تیکه عمده بیزنسمون از نظر ارگانیزیشن روی ایرتیبل میچرخه. خب یا طولای مثلا مختلف اینطوری پیدا کردن که بتونیم اینو به بهترین نحوه رشد بدیم، بتونیم به سرعت اینفورمیشن رو پیدا بکنیم
واقعا من فکر کنم شاید یک از چیزاشون باشه که ما لجباز نبودیم نسبت به این داستان. میدونی هم دارین که همچین چیزایی وجود داره. ببین مثلا تو به ملت بگی آقا اسلک میدونی یه جایی هست که خیلی از تلگرام بهتره، میدونی کرکوپرشون میریزه. و در وهله اول اینه که مثلا چرا و اینا دیگه چیزای عادیه، میدونی، یعنی یه آدم عادی روزمره لپتاپش الان باز میکنه احتمالاً یا تو نوشن مثلا داره نوت تیکینگ میکنه یا مثلا یه طول یه مقداری سافیستیکیتد تر از قلم و کاغذ دیگه، میدونی. و اپرنتلی من بیزنس ها رو دارم میبینم که به قول تو همین بیزنس بانک داره بدون هیچ کنم از این طولا داره میچرخه و خیلی از بیزنس‌های دیگه دارن به این طولا میچرخن. یعنی واقعا اینی که تو مثلا میگی مثلا اکسل که حالا مثلا یکم خفن ترش ایرتیبل، مردم من هنوز میبینم مثلا واقعا میان مثلا دفترچه رو باز میکنن، مثلا کلندر، میدونی کلندر یا تاریخو با من توی تقویم کاغذیش میزنه. و من دنبال این نیستم که مثلا بگم چرا اونها مثل ما نیستن، چرا این کارو نمیکنن. ولی چرا؟ آخه چرا؟ به نظر من ببین یه تیکش واقعا لجبازیه، میدونی، یه تیکش واقعا تکنولوژی رو اداپت کردن. شاید واقعا واسه همه کار راحتی نباشه. موبایل دستته ها، قبول دارم حرفتو، تا یه زمانی این آرگومنت رو قبول داشتم تا موقعی که کامپیوتر فقط دسکتاپ بود. ولی الان که بود قرار میذارم خب بزن تو کلندرت دیگه، چرا تو نوت تیکینگ چرا می‌نویسی؟ من خیلی نوتیفیکیشنش میاد همش مشخصه. بعدم ببین یه چیز دیگه هم که مثلا من الان دارم فکر میکنم که اونم مثلا شاید یه تیکه جالبی باشه راجع مثلا تیم ما هیچ وقت خودمون رو تو رستوران اینداستری ندیدیم. آفرین. میدونی همیشه اینطوری احساس کردیم که اوکی ما پروداکتمون غذاه، خب اینو قبول داریم، ولی به عنوان یک کمپانی چطور این مسئله رو ران بکنیم و چطور این مسئله رو گرو بکنیم که برسیم به اون چیزی که میخوایم که اون یه چین بزرگ باشه، برسه به مرحله که بشه فرانچایزش کردش، مدل استارباکس هر روز یه لوکیشن باز بشه، بهش به خودمون به عنوان رستوران دار نگاه نکردیم و در واقع و به خاطر همین شاید بیزنسمون رو اونطوری رشد ندادیم. توی رستوران اندستری الان هم ریچوال که داشتیم حرف میزدیم، ریچوال ما یکی از پارتنرهای خیلی قویشون هستیم و مثلا یک از کارهایی که با ما همیشه توی طول مثلا سالهای بیزنسمون کردن این بودش که مثلا ما پایلت پروگرام‌های مختلف با هم دیگه مثلا جلو بردیم. یکی از دلایل اصلیش همین بوده که ما کل بیزنسمون روی تک میچرخه و به خاطر همین با هم دیگه کار کردنمون خیلی راحت تره. خب تا اینکه مثلا میان با هم مثلا حرف که میزنیم میان مثلا بهم میگن مثلا ما با فلانی حرف زدیم، مثلا چینای بزرگا مثلا چه میدونم هیرو برگر، خب این اصلا نمیدونن حتی چیزای خیلی ساده که مثلا مشتریاشون اصلا کیان. خب از پی او اس سیستمشون نمیتونن مثلا این دیتا رو بکشن بیرون یا اصلا فکر نکردن با خودشون که این دیتا رو بکشن بیرون ببینن مشتری من کیه که بعدا من چطوری اینو کجا شبیهش رو پیدا بکنم که بخوام چیز بکنم. میدونیم من میگم مثلا من به ملت میگم آقا مثلا من پادکستم و مثلا 56% ایران نگاه میکنن، مثلا بقیه مثلا امریکان، بعد یا مثلا ویدیوها رو مثلا تا دقیقه 12 اینقدر نگاه میکنن، اینجوری نه بابا تو همه اینا رو میدونی. و اونجاست که من میفهمم که چقدر ملت، یعنی واسه همینه همه اولین آیدیاشون اینه که وقتی میخوان بیزنس بزنن یا رستوران زدنه یا یه چیزی بفروشن. به خاطر اینکه اصلا ذهن آماده پذیرش اصلا نمیدونه چه جوریه، نمیدونه اینا هست که اگه تو بدون این دیتا هست اصلا دید و زندگیت به همه چی عوض میشه. یعنی الان دیگه ماکسیمم یکی هم بخواد یه کاری بکنه اینجوری که پس من میخوام، یعنی اصلا الان دیگه خیلی تکی بشن میخوان رو اینترنت یه چیزی بفروشن. اونم نه در این حدی که مثلا آنلاینیم، اونم مثلا در حد اینکه یه پست بذارم تو اینستاگرام مثلا این دستبنده رو از من بخر، میدونی، این مثلا این کار دستی که من درست کردم رو ازم بخر. و باز نگاه نمیکنن که بابا اصلا قضیه یکم جالب تره. یعنی مثلا خب تو وقتی و همش هم دنبال اینن که آقا هی میان به منم میگم یعنی آقا مثلا ما مثلا انقدر بدیم مثلا کار ما رو میکنی، مثلا اس ای او ما رو میکنی، نمیدونم مارکتینگ. بعد من اینجوریم که ببین اینا رو اصلا نبایدم بدی یکی دیگه بکنه، که اگه بدی به یکی دیگه برات بکنه تمام اون دیتا و استراتژی و تمام پیوتایی که باید بکنی و میس میکنی.
آره. خودت باید ببینی چقدر آدینس داری، کجا رو باید بالا پایین کنی، چپ و باید راست بیاری. و استراتژی اینستاگرام هم این نیست که دوستاتو دعوت بکنی، میدونی. خیلی از اون وسیع‌تره. و دلیلی که من اینا رو دارم با تو صحبت میکنم به خاطر اینکه من با شما کار کردم، مثلا سر کریو مثلا ما سوشالش رو یکم بالا پایین کردیم، سر سایت، سر SEO، سر اینکه این پیجا رو در نظر بگیریم. و من میخوام در وهله اول دارم خیلی دعوت میکنم از بقیه آدما که آقا خیلی سایدهای جذاب باحالی داره. و واقعا هم چیز عجیبی نیست، یعنی قرار نیست فکر کنی وای حالا باید برم اینا رو یاد بگیرم، که اتفاقا همیناست که باحال دیگه. ببین واقعا فکر میکنم اگه آدما مثلا یه ذره برن تو خط، اگه اون اوپنینگ باز بشه یه ذره برن تو خطش که ببینن که واقعا میگم what's possible، خب خودشون اصلا به نظر من به این موضوع جذب میشن. بعضی اوقات مثلا من هنوزم خب خیلی چیزا مثلا سعی میکنم که یاد بگیرم یا مثلا بخونم و اینا، بعضی اوقات واقعا overwhelm میشم که چقدر کار میشه کرد، چقدر جورای مختلف میشه آدما رو ریچ کرد. اون روز به سینا مسیج دادم، گفتم که یکی از همین روزایی که من یا به گوگل یا به فیسبوک مسیج بدم بگم من دیگه خودم نگردم خودم رو بیابم، کاش اونا به من بگن من کیم. میدونی و واقعا الان اینطوریه. من دفعه پیشم داشتم میگفتم ما الان انقدر داریم از خودمون دیجیتال فوتپرینت به جا میذاریم، حالا از سرچای ببین تو توی گوگل سرچ میکنی که سرم درد میکنه، خب بعد گوگل ترکت کرده که تو با ماشین رفتی شاپرز دراگ مارت. توی این ببین تو الان میدونستی میتونی بری توی گوگل مپ، بعد یه قسمتی داره بری توی گوگل مپت، بری توی پرایوسی ستینگات، گوگل مپ رو برات میاره با اون دیت پیکر بالا، یعنی تو میتونی بزنی 12 ظهر مثلا 6 سپتامبر 2014 و قشنگ تمام مسیرایی که رفتی رو بهت بعد ترسناکه اصلا اون صحنه رو اصلا میبینی ترسناکه. ولی خیلی بعد حالا تو فرض کن که گوگل مثلا توی اون زمان میدونسته که تو این تاریخ رفتی این مسیر، یه ساعت قبلش ادویل سرچ کردی رو گوگل، یه ساعت بعد مثلا رگزا سرچ کردی باز بوده یا نبوده. خب یه ای آی خیلی ساده میتونه سرچ تو رو برای اینکه آیا چاپرز دراگ مارت بازه و اون ساعت کجا رفتی یه داستان به این موضوع بده. اصلا خیلی اصلا خیلی حالا ترسناکه، هم اعجاب انگیز، هم جالب. ببین داستان حالا این اتفاقا تو آدمی باش هستی که با هم دیگه این حرفو بزنیم. من خیلی این کانورسیشن رو با آدمای مختلف داشتم، آدمایی که شاید خیلی ندونن اصلا راجع به دنیای تک و دنیای این که اصلا چطوری این اتفاقات میفته. منم خیلی کردم باشون. و مثلا این آرگومنتی که میخواستم با تو صحبت بکنم این بودش که این ترس و واهمه‌ای که دارن که این همه اینفورمیشنشون داره شیر میشه. خب بعد حالا من به عنوان یه مارکتر مثلا همیشه آرگومنت هم بوده که آقا من اصلا میخوام اینفورمیشن هم شیر بشه. من اصلا دقیقاً واقعا همین، من اصلا خیلی نکته مثلا مال منم اینجوری بود که همه یه جوری انقدر این قضیه رو ترسناک تعریف میکنن، ولی و قبول دارم میتونیم بشین راجع، ولی اول من دوست دارم با اون کسی که این بحثم میخوام اول بفهمم که یارو میدونه چرا داره این اتفاق میفته، بعداً میشنم باش سر بعدیاشم صحبت میکنم. ولی چون میدونم نمیفهمه مثلا من سر این الکسا که دیدی میگن تو خونه گوش میکنن، خب حالا اگرم گوش بکنه which is really scary اگه واقعا اینجوری باشه، ولی خب همینطوری داره ترین میشه. میدونی همینجوری با این وایسا داره ترین میشه. تو الان گوگل سرچ که میتونی آدیو هم سرچ بکنی بای دیفالت آنه، باید بری بگی که استور نکن صدای منو. ولی خب I can understand، میدونی به عنوان مثلا کسی که میدونه میفهمه ماشین لرنینگ چجوری باید کار بکنه، کلی دیتا میخواد، خب میفهمم و اونورش هم میفهمم. ولی خب به عنوان کسی که پایونیر قضیه ایم، اگرم بخواد اتفاق بعدی بیفته حالا نمیفته. و بعد یه نکته جالب اینه که دیتا رو دارن فعلا باکس جمع میکنن. مثلا دنبال دیتای تو یه نفر که دیروز کجا بودی که نیستم، که میدونی همه فکر کنن مثلا من به اینستاگرام دارم اینا رو میگم که داریم میگی، ولی اینستاگرام خیلی اینترستد نیست که سهیل الان فلان داره میگه آقا برای بچه تورنتو ترند اینجوریه، یا ترافیک مثلا نتیجهش ترافیکه، دیتای ترافیک. حالا من که من کار ندارم سلمى الحمدی کجا بوده، ولی دیتای کل جمعیت ترافیک برام جالبه. ولی نمیگم بحثا ولید نیست، بحثاشون ولیده، ولی میخوام ببینم که وقتی میدونن که این قراره اینجوری کار بکنه، یعنی خب بالانسش خیلی مشخصه دیگه. منم مثل تو ترجیح میدم که فعلا
کفه ترازو به این سمت بالا باشه، آره. تا شیر دیتا بالا باشه تا به شیر نکردن دیتا. ببین اصلا حالا بیا یه ذره از اینش خارج بشیم که میخوایم به آینده کمک بکنیم و به خاطر همین اوکی، اصلا به عنوان یه شخص به موضوع فکر بکنیم. خب به عنوان یه شخص اصلا من این موضوع رو ساپورت میکنم. یک عالمه از چیزایی که عالمه از پروداکتایی که من پیدا کردم، یا عالمه از طولایی که من پیدا کردم، یا عالمه از اصلا خرید خیلی مثلا ساده، مثلا چه شلوار سفید من میخوام، خب من میام توی خب چیزایی که ازشون اطلاع دارم اونجا دنبالشون میگردم. خب مثلا میام چه میدونم تو زارا به فرض دنبال شلوار سفید میگردم، مسلما من از فردا شروع میکنم از مغازه X و Y و Z و اینا تبلیغ شلوار سفید میگم، مغازه‌ای که من نمیدونستم وجود دارن، خب طولایی که من نمیدونستم وجود دارن، یا مثلا پروداکتایی که من نمیدونستم وجود دارن، اصلا نمیدونستم نیاز دارن. خب واسه من انقدر این اتفاق تا حالا افتاده که اینا به خاطر سرچ من، به خاطر اینکه دیتا من رو دارن جمع میکنن، به من یه چیزی آفر شده که من اصلا نمیدونستم وجود داره و من مشتریش شدم. اصلا یه مشکل منو حل کرده، یه مشکلی که من فکر نمیکردم مثلا واسه راه حل وجود داشته باشه. به خاطر همین به عنوان یه شخص من احساس میکنم زندگی منو بهتر کرده. میدونی اینکه دیتای من رو جمع کردن باعث شده به من یه چیزی آفر بده. پرسونامون هم متفاوته دیگه. ببین اتفاقا خب اونی که خیلی از این قضیه میترسه همونیه که شاپینگ آنلاین نمیکنه، همونیه که خیلی اهل تکنولوژی نیست، همونیه که بیزنسش رو کاغذه. میدونی این همون آدمه. من اصلا دوستایی دارم که همسنه، یعنی خود ما هستن، اینو روی اینستاگرامن و خرید آنلاین هم از اون جاهایی که میشناسن مثلا میکنن و اینا، ولی هنوزم انقدر همیشه این آرگومنت رو داریم و واسه من خیلی جالبه که مثلا من با مامانم میتونم ببینم این آرگومنت چرا داره مثلا اتفاق میفته. کل چیزی که میفهمن اینه که جلوی لپتاپشون رو کامراشون برچسبه. من اینجوریه که خب مومن رو موبایلت هم پسات بزنی دیگه، اگه رو دسکتاپت داری میزنی این فیسینگ کامرای روی آیفونت هم باید بزنی. ولی نمیدونم فیگورشو میان که ما مثلا اون پرایوسی داریم یا میگن آنکامفتبل. البته ببین البته خب حق دارم. من دوباره میخوام بگم، من نمیخوام بگم که این کار درسته یا غلطه. That's not the argument. ولی در وهله اول باید آندرستند بکنی که چرا این اتفاق داره میفته. اون آرگومنت اون یه بحث دیگه است، اون اصلا یه تاپیک دیگه است. ولی خب استراتژی مختلف هم داریم. یعنی من خوشحال هستم که به هر حال فایتش هست. ببین خب به هر حال به خاطر اینکه فایتش هست، خب مثلا الان استراتژی اپل توی سکیوریتی اینه که حداقل اپل ادعا میکنه که من تمام این پرسونالیزیشنمو، اینی که تو الان مثلا سرچ میکنی دنبال کی میخوای زنگ بزنی، من مثلا داداشتو اول بهت سجست میکنم که اول به این زنگ بزن. من دارم آن دیوایس دارم کالکولیشن میکنم، من آن دیوایس کامپیوتینگ پاورم داره، رو چیپت داره اونجا انجام میشه. من این دیتا رو شیر نمیکنم، ولی گوگل اینا دارن دیتا رو میبرن رو سروراش. ولی اپل داره میگه من فینگرپرینتی که ازت دارم میگیرم، فیس دیتکشنی که ازت دارم میگیرم روی دیوایسته، هاردور روی دیوایسته و هیچ راهی نداری که شیر بشه. خب اینا هم به نتیجه خوبی اتفاقاتی که داره میفته. ولی خب از اون ورم خب خیلی جذابه که خب کلی کامپیوتینگ پاور هم اونجا توش میتونه اتفاق بیفته دیگه. من داشتم این کامپیوتر ویژن تسلا رو نگاه میکردم که چطوری تسلا وقتی داره رانندگی میکنه، تسلا به عنوان یه ماشین چجوری دور و برش رو میبینه که خب کلی سنسور داره، آلتراساوند داره، نمیدونم، و بحث همین داستانای بود. یعنی مثلا دوربین 4K یا میتونه 4 تا دوربین 4K همزمان کامپیوتر توی اون مثلا پردازش بکنه یا چیا داره میبینه. و مثلا ایلان ماسک مثلا یکی از آرگومنتاش این بود که خب مثلا یکی از کارهایی که رو تسلا دارن میکنن اینه که هیومن بتونه وسط اینکه ماشین داره خودش مثلا رو اتوپایلوت، هیومن بتونه دیتا رو اینپوت بکنه. یعنی مثلا یهو بگه آقا من میخوام بپیچم راست. و مثلا اینا برنامه‌شون این بود که 3 سال آینده این اینپوت ها خطرناک‌ترین اینپوت هاست، اینپوتی از سمت هیومن بخواد بیاد. و داشت صحبت میکرد که آقا تمام تصادف‌ها رو توی 4 ما داریم بررسی میکنیم. یعنی میخوام راجع به این دیتا شیرینگ صحبت بکنم. آقا ما تمام دیتاهای ماشینایی که دارن اونجا رانندگی میکنن، تمام حالت، حالا اون حالت توسط راننده بوده، تو فرض کن یه چهارایی تمام حالتهای تصادف شده شو دیتاش باشه و کامپیوتر داره اون آنالیز میکنه. خب اینم پرایوسی دیگه. میدونی اینم همونه دیگه. حالا فعلا ما تو اسکیل تپات و کلیکاتیم، ولی خب بعدن دیتا شیرینگ داره به اون سمت، به اون اسکیل داره پیش میره. و من واقعا میخوام به تسلا تمام دیتامو بدم، دیتا رانندگیمو بدم. من میخوام
یعنی تسلا بعداً میتونه ببین اصلا تسلا نکته‌ای که داره اینه که همه فکر میکنن it's electronic مثلا electronic car company which is not which it is ولی it's an autonomous vehicle car company which is a software company و اون سافتور است که دارن مینویسن که کلی نکته قضیه همون سافتور است. تو حالا فرض کن دیتای آدم خوابالود، دیتای آدم، همه اینا وقتی توش باشه خب it's a safer word و واقعا هم تا الان کسایی که دنیای تکو دارن مثلا فکر نمی‌کنم یه آدم ایویلشی رو بیاد مثلا تسلا درست کنه و دیتای همه رو بگیرم. ببین اون آدم فلسفی وایز هم به هر حال ببین الان the year is 2020 هر هر چیزی ممکن اتفاق آره نمیخوام دفاع بکنم ولی دارم سعی میکنم که کسی نیاد اون بحث رو از اون ورش بکنه چون اون بحث ولیدیه ولی یه بحث دیگه است. بحث الان نیست. متفاوته. نه میگم این بحث من تا حالا نه با یه نفر و دو نفر با خیلی از دوستام داشتم و همیشه آخرش به یه جا میرسه آقا من نمیخوام اینفورمیشنم شیر بشه. اوکی خب من یعنی هنوز اونا فکر میکنن که مثلا اسم و آدرس یارو مثلا تو رفتی تو این فکر میکنه مثلا اینجوری ملت دارن به دیتاش نگاه میکنن. یه تیکه اصلیش که واسه من اینه که اینفورمیشن تو آقا شیر شده رفته تموم شد. آره دقیقاً. حالا نگران این اپ و اون اپ و اینا نباش. گوگل و فیسبوک و اینستاگرام داری یه جورایی بازی رو آردی باختی با عنوان کسی که نمیخواد مثلا اینفورمیشن. ولی میگم من هیچ وقت به خاطر اینکه میخواستم مثل تو این موضوع جلو بره هیچ وقت من بر علیهش نبودم ولی واسه همیشه جالب بوده که چطوری مثلا تو نسل ما هنوز این مثلا اینقدر فایت نسبت به این داستان. خب من فکر میکنم فایته بیشتر فکر نمیکنم مثلا ببین فایته که اپریشییت میشه ها، یعنی یه سری آدم تو انتظار داری که واقعا وگرنه همینجوری فله هم میرفتیم جلو واقعا همون بلای سرمون. ولی من آرگومنتم من کمتر آدمی دیدم که فواید این قضیه رو متوجه بشه. حتی خب داره اتفاقا داره میفته دیگه. الان مثلا ببین فیسبوک رو چجوری دارن گریل میکنن دیگه. ولی من کمتر آدمی دیدم که فواید این قضیه رو متوجه بشه و بعد مثلا دیساگری بکنه. اینو تقریبا شاید بگم ندیدم. من اگر یه آدمی نه که اونا این آرگومنت رو ندارن، منظورم اینه که فعلا میدونن که این آرگومنت مال الان نیست، مال 2020 نیست. چون تا الان باید دیتا رو شیر کنیم تا میشه تا این سیستما بتونن خودشون رو مثلا قوی بکنن دیگه. چون تو فقط باید اینپوت وارد بکنی که اینا بهتر و بهتر بشن دیگه. ولی راهش تو همون فوایده، همون بحث برگردیم به همون بحثی که داشتیم می‌کردیم. ما چیزی هم برای پنهان کردن اینم همیشه که پوینتای من بوده که تو خونه چیکار مثلا آنلاین چی می‌گردی که انقدر نگرانی می‌بینی. پس من اتفاقا ملت خیلی فریکن اتفاقا. ببین منم فکر من واقعا خیلی مثلا حالا جو ندارم به جرات بگم ولی مثلا من خیلی چیز ندارم اون اسکلتن این د کلازت ندارم واقعا مثلا میدونی یعنی خیلی کار خاص نمیکنم مثلا بهت بگم چه مثلا بگم یا عادت مثلا عجیب غریب فریکی دارم یا مثلا یه خاطره تو بچگی دارم. اگه داری اینجا جاشه که بگی ولی واقعا ندارم. یعنی واقعا بخوام to be fair enough ندارم. یعنی مثلا نه مثلا پام کجه مثلا کسی نمیدونه یا مثلا قلبم مثلا نمیدونم حفرش بزرگی کسی نمیدونه چیزی ندارم واقعا. ولی you gonna get surprised که چقدر همه آدما چقدر چیز میز دارن که they don't like to talk about it. میدونی they don't feel comfortable talking about it. خیلی آدما چیزای عجیب غریب دارن میدونی. ببین آخه مثلا حتی چیزای عجیب غریب پرسونال هم داشته باشی. من ندارم. من پرسونالش آخه ندارم. خیلی جالبه. آخه مثلا دارم فکر می‌کنم مثلا چه میدونم من فتیش کار خاصی ندارم که نخوام کسی بدونه. بلکه این تموم شد من یه گوگل سرچ هیستوری تو رو نگاه بکنم. به خود نگاه کنی خستت بخندت میگیره. میام تو کامنت برای بینندگان محترم میذارم که ببینم چی رو نگاه میکنی. ولی برگردیم به همون چیزی که داشتیم حرف میزدیم راجع به همین حرفی که خود زدی فوایده. اگه آدما فوایدش رو بدونن یک از کارهایی که ما ریچوال کردیم که مثلا کار جالبی بودش اینا فهمیدن که این رزिस्टنسی که از رستورانا دارن میگیرن که بیان تیکه های مختلف تکنولوژیشون رو اداپت بکنن اینه که واقعا نمیدونن که چطوری میتونه این کارشون رو جلو ببره. بعد از یه مدت هم به این نتیجه رسیدن که اینا به عنوان کسایی که از دنیای تک اومدن نمیتونن بیان به این رستوران داری که اصلا زبون همدیگر رو نمیفهمن بقبولونن که آقا تو اگه من بیام مثلا به تو استاتیستیکس سیلتو بدم مثلا بهت میتونه از راه A و B و C مثلا کمک بکنه. خب یک از کارهایی که مثلا ما با هم دیگه کردیم این بودش که یکیش ما بودیم و دو تا چین دیگه هم هستن که 2 نفر دیگه هم هستن. ما اومدیم با هم دیگه پارتنر اپ کردیم مثل کیس استادی
اینا از ما استفاده میکنن. یعنی مثلا یه سری از کنفرانساشون یا یه سری از مثلا کلاینت های بزرگتر که میخوان لند بکنن که میخوام بهشون پیچ بدن، مثلا من با یکیشون میرم و براشون توضیح میدم که مثلا ما چطوری تونستیم از این مارکت ریسرچ استفاده بکنیم که مثلا سیلمون از اینجا ببریم. آقا فقط سه شنبه سوسیس بندری بفروش. اصلا فقط سه شنبه سوسیس بندری. ببین واقعا خب این بیگ دیتا رو باید واقعا بهش نگاه. ببین مثلا ما هم که تو ایران ریحون رو داشتیم، من اصلا به چش یه استارتاپ سفارش آنلاین غذا زدیم که غذا دلیور میکنه نگاه نمی‌کردم. یعنی تو واقعا داری نگاه میکنی که هیومنیتی رو چطوری میتونی افیشنت تر بکنی، که آقا به این رستوران که آقا باقالی پلو با گوشت تو درست نکن داداش. آره دقیقاً. تو سوسیس بندری سه شنبه درست کن. میدونی و یواش یواش هی با تکنولوژی هی بتونی هم به یارو دیتا بدی، هم افیشنت تر بکنی، هم غذاها رو درست بچرخونی. میدونی چون ما تا یه حدی منوال داشتیم این کارا رو میکردیم. یعنی اون اوایلش مثلا ما تو ریحون صبح بچه‌ها منوالی با تلفن که آقا امروز شما قرمه سبزی 2 تا دیوار بذار میخوام برات بفروشم. میدونی من دارم واسط میذارم پشت. و واسه همین حالا تو می‌خواستی یواش یواش با تکنولوژی اینا رو هی افیشنت‌تر بکنی. حالا رستوراندارا مثلا اونا هم حالا فاز زرنگی بدترین قضیه همون داستانی که تو میگفتی که مثلا نسبتش مقاومت میکنن، فاز زرنگی داشتن، همش فکر میکنن یکی میخواد بکنه تو پاچشون، میدونی؟ دقیقاً و همش هم اینطوری که آقا این اسنپ و ریحون اینا که اینقدر پول در میارن میخوان جیب ما رو بزنن، یا قیمت غذا مثلا یا قیمت غذای سایتشون رو بردن بالا، اینا دزدن. من اینجا که من بیزنس دارم 1000 تومن بکشم سوسیس بندری سود کنم. آخه یعنی ملت سایز فکری و تفکرشون انقدره. چون تو توییتر و اینا اگه نگاه بکنی خیلی از این بحثا هست که مثلا اینا قیمت رستوران ها قیمت غذا رو کشیدن بالا و منو رو کشیدن پایین که مثلا از این کارا بکنن. میدونی؟ و برای من همیشه سوال بود که و هست و نمیخوام عوضش بکنم، ولی داریم شفاف سازی هم میکنیم. آقا اینجوری نیست. بریم شفافش کنیم. اینجوری نیست. ولی خب دیتا خیلی میتونه کمک بکنه دیگه. و حتی شما مثلا اگه واقعا حساب بکنی شاید یواش یواش اون غذایی که کمتر خرید داره رو برداری، بعد به جاش بیشتر اضافه کنی به اون یکی غذایی که بیشترین فروشو دارین دیگه. ما تو این کار ما خیلی تا دیتیل تر از این صحبت ها رفتیم که مثلا بجز مثلا ای بی تستینگ منیو به آدما چطوری نشون بدیم بالا پایین، این کارا رو که کردیم که هیچی، ولی ما یه ذره توی این موضوع با ریچوال دیپتر هم رفتیم. اونم این بودش که مثلا یه موقعی واسه من خیلی جالب شده بودش که بدونم که اگه الان توی سهیل مثلا اومدی پیج کریو رو باز کردی، تا یه جای سفرم اسکرول کردی ولی از من خرید نکردی، بعدش رفتی چی خریدی؟ خب این موضوع واسه من خیلی جالب بود. بعد از اینکه این موضوع رو ما دنبال کردیم با ریچوال، یعنی من ازشون خواهش کردم که این دیتا رو واسه ما مثلا واسه 1 ماه پول بکنن. خب 1 ماه 2 ماه بودش واسه ما پول کردن اینا. توی اون دوره ما فهمیدیم که حالا به هر دلیلی که وجود داره، البته تو روزهای مختلف اتفاقات مختلف داشت میافتادش، مثلا چه میدونم جمعه ها به فرض تو میدیدی که قشنگ میتونستی بفهمی که آدم‌ها دارن چی فکر میکنن، میومدن تو منیوی ما بعد مثلا میرفتن پیتزا میخورن برای اینکه جمعه یا چیت دی. خب احتمالاً به خودشون فکر میکنن که نه من مثلا خوب باشم و اینا، یا نه جمعه است برام حالش رو ببرم. من میدونم من جمعه اگر بخوام بیزنس هم تغییر بدم اوکی ممکنه بتونم اینا رو بگیرم، ولی اگه نه اصلا من باید جمعه اینا رو ول بکنم. خب اصلا هزینه نکنم روی اینا روی جمعه، مگر اینکه بیام مشتی بدم به اینا که مثلا آفرینگش واسه اینا مثلا جذاب باشه. خب ولی توی روزهای دیگه ما چیزای مثلا جالب فهمیدیم. مثلا فهمیدیم که مثلا چه میدونم تو طول هفته هر دفعه که مثلا ما رو ول کردن به فرض مثلا رفتن ایتالیان فود گرفتن و گفتیم که اوکی ما میایم مثلا به جای 1 باکس 2 تا باکس ایتالیان میذاریم و میذاریمش مثلا آن تاپ اف د منیو و خب تاثیرای بزرگ یعنی از این مثلا از این موضوع دیدیم. خب آفرین. و تو نمیتونی اینو آوتسورس بکنی، یعنی تو نمیتونی یه نفر بیای بگی برای من کار مارکتینگ هم بکن، وگرنه این اینسایت این که یکی غذا ایتالیایی میگیره من باید به غذا ایتالیایی اضافه کنم به لیستم و هیچ وقت نمیفهمیدی. و من فکر بکنم نکته اساسی که مردم هنوز اینترنت رو واقعا فکر کنم اینترنت که نه، یعنی کلا این داستانه این که تو با تپ کردنت، با کلیک کردنت، با از اون صفحه رفتن توی صفحه دیگه رفتن، یه غذا رو اضافه کردن بعد یهو پاکش کردن، تمام این دیتاها داره با تو حرف میزنه. تو نمیخواد بری با یارو صحبت کنی که مشکلت چیه، دردت کجاست. همه اینا داره با تو حرف میزنه و تو هر بیزینسی که میخوای باشی. یعنی نکتهش اصلا نکته اصلش اینه که اصلا ریگاردلس آف این که تو چه بیزینسی هستی، تو اینا رو اگه یاد بگیری تو بیس اصلا هیومن سایکولوژی رو یه جوری داری یاد میگیری.
حالا ببین مثلا ما یه استارتاپ ما خونه داشتیم میفروختیم، یه دونه تو ایران داشتیم غذا میفروختیم، الان داریم سافت‌ور میفروشیم. میگم مثلا برای من مهم نبود که چیو داری میفروشی، چون بیس اون قضیه یکیه و اینو به نظر من انترپرنور یا هر آدم دیگه‌ای باید بفهمه که وقتی داریم از تکنولوژی و کامپیوتر حرف میزنیم داریم از یه سری اطلاعاتی که به تو اویلیبل نیست ولی به خیلی اویلیبل هست و کامپتیتیو ادوانتج رقیبته داریم حرف میزنیم. اینجوری نیست که بیا برای من SEO بکن. چیو برای تو SEO بکنم آخه؟ من منظورت اینه که منو بیار صفحه اول گوگل، تو راجع به SEO حرف نمیزنی. اینو منم خیلی مثلا جدیداً مثلا تو چند ماه گذشته من یه ذره مثلا آن سایت کارهای مختلف یه ذره بیشتر وقت داشتم، هی با آدمای مختلفم حرف زدم، حالا چه توی بیزنس دنس بوده که مثلا من تو اونم فعالم یا مثلا توی بیزنس‌های مختلف بوده، مثلا حرف زدیم و اینا راجع به کلا مارکتینگ و اینا و اینکه مثلا من بیام براشون یه تیکه از یه کاریو بکنم، مثلا مدل کانسالتنتور. من تازه بعد از حرف زدن با این همه آدما فهمیدم که چقدر آدما فکر میکنن که مارکتینگ تو مثلا یه تیکه‌شو میتونی دست بزنی یهو مثلا از زیر و رو بشه، میدونی مثلا بیای اینستاگرام پستاتو عوض بکنی کل بیزنست عوض بشه و مثلا این آندرستندینگ که این همه این پارت اینقدر به هم دیگه وصله، میدونی و همش با هم دیگه اصلا کار یه نفر دیگه نیست. من برم با مارکتینگ فریم اصلا همین بیزنس اصلا همون مارکتینگ اصلا همونه. تو از مارکتینگت میفهمی پروداکت چی بسازی، بعد پروداکت مارکتینگ میکنی، خود پروداکتت چجوری باید بفروشه. تو اصلا نمیتونی یه 7 8 10 تا پیس بی ربط رو به هم بذاری کنار هم بگی من مثلا شرکت درست کردم. نه که بعد میفهم مثلا با بیرون هم میخوای کار بکنی، آره میتونی از چیزایی که اینجا یاد گرفتی، پیسایی که تو تصمیم گرفتی بذاری کنار هم، اوکی خب این پیسو بده اون بسازه، این پیسو بده اون بسازه، میدونی، ولی اون دقیقاً کل بیزنست همونه، میدونی. و به نظر من واقعا فهمیدن این قضیه نه تنها تو بیزینس که اصلا تو یاد میگیری همه چیو چجوری بری جلو. مثلا یا اگه میخوای الان راجع به یه موضوع مثلا همین رقص، الان تو داری رقص انجام میدی، چقدر به واسطه بلد بودن درست سرچ کردن و اینکه میفهمی چجوری ممکنه ریزالت ها پاپولیتد شده باشه کمکت کرده که حتی تو رقص چیزی که کاملا توی دنیای آفلاینه و بی ربطه، نمیدونم مثلا کمکت کرده این چی خیلی کمکم کرده. یعنی الان یکی از چیزایی که در دنیای رقص تورنتو جزو صحبته اینه که من چطوری یهوی out of nowhere اومدم و این همه یهوی ورکشاپ های بزرگم پر میشه، کسایی هستن که سالیان سال دارن توی این صنعت مثلا کار میکنن، وقت گذاشتن، اصلا شغل اصلیشون این بوده. واسه من مثلا یه چیز هابی بوده. تو رفتت هم من تا حالا ازت نرسیده که بپرسم که چیکار، چون خیلی با شکوه و با جمعیت و چیکار داریم میکنین اصلا؟ با شکوه و با جمعیت الان داریم چیکار میکنیم؟ اصلا از کجا شروع شد؟ هابی شو برادوی چیه؟ والا دیدی یه چیزی شوخی شروع میشه جدی میشه. تقریبا همه چی برای من شوخی جدی میشه. والا برای منم یه جورایی همینطور. رقص جزو اون چیزا بود. یه چیزی بودش که مثلا همیشه واسه من خیلی جنبه همیشه تو ساید بوده. بچه که بودم میرقصم، من تو ایرانم مثلا میرقصیدم، به عنوان من جزو اون بچه‌هایی بودم که نمیدونم حالا تو همینطوری بزرگ شدی یا نه، و جزو این بچه‌هایی بودم که تا بگم دبیرستانم که میرفتم، من از مدرسه که میمدم پشت سر هم کلاس داشتم، از پیانو برو به سفالگری، برو به تنیس، برو بعد رقصم. خب یکی از این چیزا بوده. مثلا الان با دوستام حرف میزنم میگن بچه که بودیم مدرسه تو خیابون بودیم، بعد مدرسه تو خیابون، سینا تو خیابون بود، ولی منو مثلا همش کلاس به کلاس. ببین البته خب من فکر کنم حالا جدا که شما از اون خانواده داشتین، ولی کلا فکرم میکنم که دختره یه مقداری، مثلا منم خواهرم مثلا کامپیوتر رو برای خواهر من خریدن، من مثلا پشت دست نگاه می‌کردم. مثلا معلم پیانو رو برای خواهر من خریدن، باز من پشت دست داشتم نگاه می‌کردم. یعنی برای من نمیدونم، فکر کنم احساس می‌کردم ریترن آن اینوستمنت دختر شاید بالاتره، چون پسر خراب می‌کنه مثلا. جالب اینو میگی.
واقعا که فکر کنم همین بوده، ولی واسه ما هم همینطوری بودش. یعنی بحث این نبود که مثلا ما هم از اون خانواده داشتیم. من فکر کنم سینا هم بعد چیز میرفت تو خیابون گل کوچیک میزد، من بودم که کلاس به کلاس بودم. خب نمیدونم، شاید هم مثلا اینه که توی ایران مخصوصا که بزرگ شدم، شاید مثلا این یه فرم پروتکت کردن دختره، میدونی که احساس بکنی که چون اینا همیشه حقشون لگدمال شده، من انقدر اینو پرورشش بدم خب که کسی نتونه مثلا بعدم ولیو اینو ببره زیر سوال. آره میدونی یعنی من الان که بزرگترم یه جورایی واقعا احساس میکنم که مثلا این دیدگاه مادر پدر من بوده که انقدر به من ولیو اضافه بکنن که مثلا توی کشوری مثل اونجا که خب دخترها اونقدی ایکوال نبودن، حالا حتی به نظر من الان هم نیستن تا یه حدی، مثلا اون مشکل رو حل بکنن. ولی برگردیم به رقص، من مثلا اینو خیلی جنبه خیلی همیشه دوست داشتم. یعنی مثلا من یادم تو ایرانم اولین دفعه که من رفتم رو صحنه که تو تالار وحدت بود، مثلا من کلاس اول دبیرستان بودم، واقعا فکر کنم یک از بهترین لحظه های زندگیم بودش، از این حالتی که فکر کنم دیگه من از اینجا پایین نمیام. ولی اون موقع بودش که مثلا یه ذره با من 3 ماه روی صحنه بودم، از مدرسه میرفتم تالار وحدت، ساعت مثلا 11 شب کارم تمام شد، بعد اومدم خونه درس و مشقم انجام بدم. چه رقصی می‌کردین اونجا؟ که من پیش فرزانه کابی خانی رو فرزانه کابلی میرقصیدم که این رفته بود روسیه، باله استادی کرده بود، بعد برگشته بود ایران، اومده بود باله رو با رقصای فولکلور ایرانی چیز کرده بود و بعد توی مثلا تالار وحدت به عنوان رقص که نمیشد اینو مثلا ببریش رو صحنه، بخواین که ما هم دختر داشتیم هم پسر داشتیم توی اون کروی که بودیم. نه فکر کنم فقط خانم، چون من میدونم مامانم مثلا میره کنسرت توی ایران، ولی میدونم کنسرت فقط خانوماست تو تالار وحدت. آره اینا اومدن اون موقع، این شوهرش یه آقای بود هادی کاردان که یه کارگردان تئاتر بودش، اومدن اینو به عنوان تئاتر بی کلام کردن تو پاچه دولت در واقع، که البته همونم یه داستانه دولت به اسم تئاتر بی کلام کرد تو پاچه اونا. اجوری هم الان دارم فکر کنم آره اینم راست میگی. البته که مثلا روز سومش اومدن زدن به در و تخته و یه هفته مثلا بستن و اونا رو بردن زندان رو، ولی بعد دوباره خلاصه پا گرفت. ولی خلاصه همون یه ماه روی صحنه بودن من باعث شد که مثلا نمره‌های من یه ذره تکون بخوره. بعد خب توی خانواده ما نمره درسی مدرسه آره. بعد خب میگم یه ذره تکون بخوره یعنی مثلا اصلا فکر نکن مثلا رفته بود حالا پایین و زیر خط فقر و اینا، مثلا چه میدونم شده بود 18 و 75 معدلم یا مثلا 19. راجبه چند سالت بوده اینجا؟ اول دبیرستان. تو دبیرستان 18 دمت گرم. من اینو بیا اون موقع به مادر 14 اگه زده بودم عروسی فکر کنم مثلا معدلم شده بود 18 و 75. من دبیرستان رو یه بار پس کردم، یعنی فقط تجدید نشدم، من شام دادم. یعنی چون که بچه‌ها من اگه تجدید نیارم تو این کارنامه گرفتیم من شام میدم، شام دادم. اینم جزو چیزایی بود که دوباره داستان دختر و پسرش فرق میکرد. البته یه چیز دیگه هم که بگم، ما توی خانواده‌ای هستیم که از توی اون خانواده رتبه 1 کنکور در اومده. 18 و 19 تو خانواده جا نداشت، میدونی؟ البته الان با مامانم اینا صحبت بکنیم، مثلا الان که دیگه ما بزرگ شدیم و اینا میگن خدای ما نمیدونیم مثلا اون موقع چرا انقدر سخت و انقدر مثلا آره گیر این داستان گرفتیم. آخه خیلی سخت نیست برگردیم به اون دوران بچگی، جو و یادمون بیاد، چون جو انقدر بد نبود مثل الان. الان مامان بابای خودت هم پایان که بزنین تو کار دلالی، درس نخونی پول دراری. یعنی مامان چی رفتی درس خوندین، یعنی من چی من بعضی موقع من کرکوبرم میگم مامانم مثلا یه سری آفرایی، مثلا مامان من نوعی رو دارم میگم، یعنی مثلا اینجوری که دیگه مامان بابا خودشون هم فهمیدن که درس به درد نمیخوره، میدونی؟ آره ما تو اون نسل، ولی اون موقع اینطوری نبود. اون موقع یه مقداری اینجوری بود که دکتر باید بشی، مهندس باید بشی. آره تصمیمتو بگیر، الان اول دبیرستانی دکتر، مهندس، لایر، بعد چیز بشه. بعد که نمره‌های من تکون خوردش دیگه در اون داستان بسته شدش به این که نه دیگه رقص و اینا کلا تعطیله. تکون خورد یعنی اومد پایین. آره نه بالا که نرفتش. نه بابا نه اومد پایین مثلا اونجوری شد 18 من فکر کردم رفته بالا شد 18 خودی 20 شده بودی قبلش دیگه. قبلش مثلا شاگرد ممتاز مدرسه بودم، بعد حالا معدلم اومده بود مثلا رفتم دنبال قرتی بازی. بعدش هم خب البته
توی ایران هم یه ذره جو تئاتر و اینای ایران با اینجا یه ذره فرق میکرد. اون موقع جو خوبی نبود واسه مثلا یه بچه که کلاس سوم راهنمایی مثلا اول دبیرستانه. خلاصه منو کشیدن بیرون از این داستان و من تا سالها میتونم بگم من نرقصیدم. بعد که اومدیم اینجا و مدرسه‌ای که مثلا من میرفتم دبیرستان که توش میرفتم، ما یه برنامه‌ای داشتیم به نام اپگا Academic Program for Gifted Athletes. بعد جزو این مثلا میذاشتش کسایی که مثلا اتلیت‌های مختلف، مثلا تیم تنیس کانادا مدرسه ما میومد، تیم اسکیتینگ کانادا مدرسه ما میومد. این مثلا یه پروگرامی بود واسه اینا که بتونن درس بخونن و بتونن مسافرت برن ترین بکنن، بتونن مدرسه نیان و خلاصه درسشون رو ادامه بدن. توی اون پروگرامه ما دنسر خیلی داشتیم، به خاطر اینکه اینجا بالروم دنسینگ یه سپورته، فدریشن خودش رو داره و اینا. از اون طریق دوباره من وارد دنیای رقص و اینا شدم و بعدش هم که نمیدونم تو یادت، من دوستم شهرزاد که فوت کرد، اون روم خیلی تاثیر گذاشت و خیلی گذاشتم پشت داستان رقص که خودم رو از اون حال بد مثلا شاید بکشم بیرون. آره that was a way out for me. ولی کاملا it was on the side. بعدم هم یه دفعه سر یه جایی یکی معلمی کم آورده بود و اینا به من گفتن که میخوای بیا این کلاس رو مثلا با فلانی درس بدی. یه کلاس خیلی بزرگ بود. بعد از اینکه من اون کلاس رو درس دادم دیدم که نه خب من این کارو خیلی دوست دارم، به خاطر اینکه به هدف کلی زندگیمو مثلا من کلا هر کاری رو واسه چی میکنم کمک میکرده. چون همین بودش که مثلا یه هویی توی یه ساعت مثلا من دیدم انرژی 100 نفر از اینجا رسید به اینجا و من چه تأثیری تو زندگی اینا گذاشتم، نه به عنوان استپ و اینا، به عنوان اینکه مثلا شادیشونو میدونی از اینجا ببرم تا اینجا. بعدم نه من این کارو خیلی دوست دارم. بعد یه کم کم اومدم توش. ولی همین حرفی که تو زدی، بک‌گراندم توی اینکه اینو چطوری جلو ببرم و با چه سرعتی جلو ببرم خیلی کمکم کرد. خیلی خیلی کمکم کرد. یعنی باعث شد که راه 100 ساله رو یه شب بپیمایم. واقعا این اتفاق افتادش. یعنی مثلا الان خیلی معلمایی که از من سالیان سال بیشتر درس دادن، کار کردن، اصلا از من قوی ترن، میدونی، از خیلی نظره مختلف. الان مثلا کلاس میذارن به زوم، ممکنه مثلا 20 نفر 30 نفر، بخاطر اینکه همش باید با اون جمعیتی که توش قبلا بودن دیل بکنن، نمیدونن چطوری جمعیت به این موضوع اضافه بکنن، چطوری مثلا آدینس به این موضوع تزریق بکنن. احتمالاً کلش اینه که بچه‌ها یه پست اینستا برای من میذارین. آره دقیقاً. اینقدر میفهمم مارکتینگ رو. دقیقاً روی این موضوع ریلای میکنن که این جمعیتی که ما بهش دسترسی داریم، که جمعیتی که قبلا باهاش دیل میکردن، حالا چند نفرشون بمونن چند نفرشون برن، با اون دیل میکنن. و حتی اگه داره چرن میشه، یکی داره میره بیرون، چطوری برش گردونن. آره. اینا اصلا وجود نداره. واقعی هم همینه، میدونی. آره. باعث میشه واقعا مثلا حتی یه سریشون هم که موفقن، مثلا تا حدی موفقن، چون نمیدونن که چی کارشون، چه تیکه‌ای از کارشون باعث شد که موفق باشن، خیلی رندوم موفقیتاشون اتفاق میفته، میدونی. یهو مثلا یه چند ماه موفقن، بعد چند ماه نیستن، خودشون نمیدونن چه اتفاقی افتاد، بخوان که نمیدونن کدوم تیکشه که بعد رپلیکیتش بکنن، یا کدوم تیکشو مثلا باید فاکتور بگیرن یا روش کار بکنن یا فلان. اون خیلی به من کمک کرد. تو هر جای دیگه واقعا زندگی که رفتم، این آندرستندینگ، این که این دنیا چطوری کار میکنه به من کمک کرده. اصلا نکتهش هم همینه. من به نظر من این تکنولوژی نیست که داره مثلا به خاطر این نیست که ما تکنولوژی رو فهمیدیم داریم تو دنیا نگاه میکنیم چیکار باید بکنیم. اصلا دنیا همین جوریه دیگه. تو باید نگاه کنی ببینی واقعا یارو چرا رفت. بعد ببینید قیافه‌شو نگاه کنی ببینی به کجا نگاه کرد که به تو نگاه نکرد. ببینی اصلا این اتفاقاییه که باید تو، یعنی اتفاقا به نظر من آنترپرنور بودن، بیزنس اونر بودن، یا اصلا دنیا رو بیشتر و بهتر فهمیدن، تو نیاز به قدرت ابزرویشن خیلی بالا داری و نه فقط به چش مثلا پروداکت دیزاین یا نه. یعنی من شاید تایتلم پروداکت دیزاینره، ولی چیزی که من خودم رو نگاه میکنم اینه که چجوری با انسان میشه اینتراکشن داشت، میدونی. شاید اصلا حتی ریزالتی از این پادکست هم از اونجا میاد، به جایی که سلام علیکم خسته نباشین حال شما، میدونی اینجوری آدما اینجوری با هم کامیونیکیت نمیکنن، میدونی. و من نمیفهمم چرا دنیا یهو اینجوری میشه و دارم سعی میکنم که با همون دید، حالا پادکست رو شاید بشه ران کرد، با همون دید پروداکت بتونی دیزاین کنی، با همون دید با آدمای دیگه سوشالایز بکنی، با همون دید نمیدونم
اینتریور دیزاین بکنی، چه بخواد اینتریور دیزاین هم می‌خوای بکنی، به جای که فقط به زیباییش باید به کارایش باید اهمیت بدی دیگه. باید ابزرو بکنی دیگه این قضیه رو. اصلا تو زندگی میتونی اینو چیز بکنی، میتونی اپلای بکنی همه این چیزا رو. این خودش هم واسه من که همیشه خیلی جالب بوده. به نظر من اگه کسایی تازه مثلا من که فکر کن تازه تا عمق داستان رو مثلا اصلا در حد تو یا مثلا کسای دیگه که توی اون فیلد هستن نمیدونم، خب ولی حتی در اون حدم به نظر من هر کسی که واردش بشه و واقعا بفهمه میفهمه که این موضوع اصلا به تکنولوژی اینا ربطی نداره. understanding اینه که آدما با هم متفاوتن و در کل چطوری رفتار میکنن و یه مدل رو نمیتونی برای همه پیاده بکنی. یعنی یک چیزایی که فکر کنم مثلا هر دفعه مغز منو خراش میده. با یه نفر صحبت میکنم مثلا میگه که مثلا راجع به یه چیزی صحبت میکنیم میگه که نه ولی من اگه این پیج رو ببینم من این کارو میکنم پس اینطوری دیزاینش بکنه و تو این کارو میکنی. تو نمیدونی بقیه مثلا اکثریت جمعیتی که الان قراره بیان رو وبسایت تو هم آیا هم مثل تو فکر میکنن؟ آیا مثل تو عمل میکنن؟ خیلی ها من احساس میکنم این کار میکنن که اونجوری که خودشون فکر میکنن به عنوان یک نفر و یک فرد چیزش میدم به همه. و میدونید و نکتهش هم اینجوریه که ببین مثلا توی اینداستری ریال استیت معمولا که همه تبع یه وبسایتن و یه وبسایت برام بساز و اینا، ببین همه ببین مثلا تو ریال استیت ممکنه تو بیای آرگیو بکنی که دیگه خیلی اشباع شده است و خیلی توش کامپتیتیو و خیلی سخته. در صورتی که همه سیاه لشکرن، همه یه عکس با کروات بیلبورد، میدونی یعنی ماکسیمم کریتیویتی همونه. و که مثلا هیچ وقت مثلا به عنوان یه انسان هر موقع دارم تو خیابون راه میرم از خودم میپرسم مثلا کاری به مارکتینگ ندارم، من برای چی باید زنگ بزنم مثلا، میدونی یعنی اینقدر هیچ کنه نمیشناسم باید به یکی که قیافش تو آسمون زنگ بزنم با یه شعار خاص، میدونی و همه اینا اینطوریه که تو یکم اگه اینا رو بفهمی، یعنی من دارم کلاینتای و کسایی باشون کار کردم که یکم تو اینداستری یکم بیشتر از بقیه فهمیدن، یهو از رت ریس میای بیرون. یعنی یه دنیایی هست که همه دارن برای اینکه پول از جیب یکی بکنن دارن میزنن تو سر کله هم دیگه، ولی اونایی که یه مقدار این داستان مارکتینگ و دیجیتال و اینا رو میفهمن از رت ریس توی دنیای شیک‌تری ان، میدونی توی دنیای مثلا تمیزتری ان، دارن با هم تیم اسپورت میکنن، میدونی پرفورمنس مارکتینگ دارن میکنن، انگار یه ورزشی دارن بازی میکنن. انگار ورزشی من میخوام یکم ریزالتم از تو بهتر شه تو گوگل، من میخوام ورزشی یکم آفر بهتر بدم، میدونی دیگه خیلی مارجینالی خیلی شیک دارن بازی میکنن. ولی اونایی که دارن هی بیلبورد میزنن عکس خودشونو با کروات میذارن اصلا توی رت ریسن که چون اصلا بازی رو دارن اشتباه میزنن زندگیشون هم سخت‌تره، واقعا زندگیشون سخت‌تره. یعنی من متاسفم که زندگیتون انقدر سخت‌تره. ای کاش یک کم وقت بذارین و از اون رت ریسه بیاین بیرون. یعنی من هدفم اینه که آدما رو اینوایت بکنم به اینکه آقا این چیز این انگار بلد بودن زبان انگلیسیه، انگار بلد بودن این که با موبایل چجوری کار بکنی، این بلد بودن این که بیزنس رو چجوری ران بکنی. حالا شاید واقعا تو بتونی اینجا تو چیزای خیلی جالبه که اگه آدمای تو اینداستری‌های مختلف واقعا بتونن یه جوری بهشون نشون داده بشه که فایده این که آقا دست از این داستان بیلبورد و اینا بکشین و بیاین به دنیای ما وارد بشین، چیزی تو واقعا شاید بتونین از طریق ترایب دنیای ما نیست دیگه. به هر حال تو که میدونی 10 سال دیگه اون دنیا اکسپایر شده است، میدونی اون دنیا شبیه کالسکی است دیگه. مثلا خب 10 سال دیگه نیست دیگه. تو به هر حال اگه میخوای یادم بگیری اینوستمنتش رو از الان باید بکنی به هر حال. میدونی تازه به ما هم کسی نگفت به اینا رو درس بخونه، انقدر شاهد بودیم. خب تو خودت داری رفیقتو میبینی 24 تو اینستاگرام دیگه. خب باید اونو یاد بگیری مارکتینگشو، میدونی that's obvious. یه نکته دیگه هم که حالا توی این حرفا زدیم میخواستم بگم که حالا نمیدونم شاید تو خودت اینو درک کردی یا خودت هم بهش واقفی یا نه، رقصیدن به نظر من خیلی مهمه. و ببین حالا ما از بک‌گراند مثلا کلابینگ و پارتی کردن و اینا داریم میایم، ولی من تونستم بفهمم که چقدر مهمه، حالا به واسطه پارتی کردن، ولی من فهمیدم که رقص چه کانسپت مهمیه. نه پارتی بازی کردن و دراگ زدن و اینا، ولی رقصیدن که حالا اگه دراگ هم بلد باشی یوتیلایز کنی که خوب پارتی بکنی که دمت گرم، ولی وارد اون بحث الان نمیخوام بشم. ولی پارتی کردن طوری که تو با بدنت سینک میشی، طوری که انرژی تو تخلیه میکنی، طوری که با بدنت ارتباط برقرار میکنی. و من یه بار مثلا پدرم داشت نماز میخوند، بعد مثلا صبح 6 صبح مثلا 5 صبح 6 صبح پا میشن، بعد فقط همونم میخون، سوریه رو فقط میخونی، بقیه رو دیگه نمیخون.
ای بار من بعد مثلا سخت ترین آره من بهش گفتم فاز چیه و اینا. آره. گفت ببین تو الان تو اسمشو گوشی مدیتیشن، نمیدونم اون یکی یوگا میکنه، آره. منم دارم نماز میخونم، میدونی من دارم مثلا این اصواتو دارم میگم قل و اینا، تو میگی مانترا، من دارم میگم، میدونی. بعد دیدم که یا مثلا میگفتش که نماز دی خیلی هم دور نمیگه. آره دقیقاً. یا مثلا نماز جمعه شما میگین گروپ تراپی مثلا میدونی. و بعد من فهمیدم که these are all same concepts. میدونی واقعا تو داری موقع نماز خوندن داری مانترا رو داری تکرار میکنی، سر یه تایم مشخصی داری یه کاری رو میکنی و دارین جمع میشین با هم دیگه. و همیشه هم اگه دقت بکنی موومنت تو اینا بوده، حالا توی سرخپوستا اینا میرقصیدن و میگفتن و اینا. و تازه تو یاد میگیری که چجوری با سروتونین، یعنی تو وقتی میدونی با اون تکونا میتونی مواد شیمیایی بدنت هم بالا، مثلا نمیدونم چجوری باید اینو تو کلمت بگم، ولی رقص خیلی مهمه. و من تا به امروز بای دیزاین حواسم هست که پارتیه رو بکنم، ولی پارتی معنی رقصیدن، پارتی کنه اصلا رقاصن واقعا، یعنی میرقصن، نه که برن مشروب بزنن و عشق بکنن و بچه‌ها رو ببینن. آره پارتی کنه واقعا داره میره پارتی کنه به عنوان که برقصه، چون واقعا اینجوری هم هست که تو یه مقداری قضیه رو میاد دستت اینا با اصلا سینک کردن با بدنت با بقیه آدما. تو برای اول ما با بقیه آدما میتونی انگار دارین با هم شعر میخونین، حالا ممکنه با هم با آواز نخونین ولی با حرکاتتون دارین این کارو میکنین. و من خودم به شخصه رقص رو از زندگیم حذف نکردم، خیلی دنبالشم، یاد باشه اوایل ازم میپرسم کلاس رقص کجا مواد دارم و دنبالشم و فکر میکنم که اصلا برای سلامت مغز خیلی خوبه. من که خیلی اینو قبول دارم و میگم حالا شاید بچه‌تر که بودم اینو به عنوان مثلا چیزی که فقط دوست داشتم، شاید خودم هم نمیفهمیدم که چطوری داره به من کمک میکنه، میدونی، فقط دوست داشتم، حالا نمیدونم اتنشنش بود دوست داشتم، نمیدونم فیزیکال اکتیویتیش بود که دوست داشتم، فقط به اون چشم بهش نگاه میکردم. الانم یه تیکه خیلی بزرگش خب همین حرفی که تو زدی به عنوان مثلا یه چیزی که استراکچرد نیستش، یعنی یه کسی که فقط میره تو پارتی، میدونی، نه کسی که داره یه رقصی که استراکچرد مثلا با پارتنر یه استایل خاصه مثلا یاد میگیره. اونا هم من هنوز خیلی قبول دارم، به خاطر اینکه به نظر من یک خب با همون حرفی که خودت زدی با سروتونین خودتو داری کنترل میکنی، یه راه خیلی خوبه برای تخلیه انگزایتی، برای تخلیه اصلا فکرت و همه اینا. ولی مخصوصا رقصای استراکچرد خیلی از چیزایی که من توی اون دنیا یاد گرفتم، چیزایی که من در دنیای کارم، در دنیای ریلیشنشیپم، در دوستیام اپلای میکنم. خب به خاطر اینکه یعنی به نظر من واقعا همه بچه‌ها باید برقصن، به خاطر اینکه یه سری چیزایی رو بهت یاد میده که اولا چطوری با یه نفر دیگه کار بکنی، واقعا به عنوان مفهوم واقعی پارتنرشیپ. خب از همه نظرهای مختلفی که مثلا ریل تایم هم ریل تایم هم با هم دیگه چطوری کامیونیکیت بکنی یه جوری که افکتیو باشه اون کامیونیکیشن. خب و تو مثلا یه ریزالتی بگیری، بهت دیسیپلین میده. دیسیپلین من واقعا یه تیکه بزرگش از رقص میادش، بهت باعث میشه که این ایده هستش که مثلا توی انترپرنور لایف به نظر من خیلی مهمه، بهت واقعا اینو یاد میده که تو 100 دفعه بخوری زمین 101 دفعه بلند شی از سر جات، این دیگه اصلا مفهوم واقعیشه. و اینو چون هی هم تجربه میکنی که هی یه چیزی کار نمیکنه، هی تو تغییرش میدی، این ورش میکنی اون ورش میکنی، بعد یهو کار میکنه، خب این ولیو رو تو زندگی بهت یاد میده. و حالا خیلی خیلی چیزای مختلف دیگه. اتفاقا یکی از دوستای مشترکمون بکنم هفته پیش بودش، واسه دفعه اول اومدش پیش من کلاس، یه کلاس مثلا 2 ساعته با من داشتش. بعد آخرش که داشت میرفت بهم گفت من احساس کردم که به جز رقصیدن یه کلاس ریلیشنشیپ هم گذروندم الان پیش تو. آخه everything is connected واقعا. آره بهش داشتم میگم بخوام که تو هر تیکه از مثلا داستان که چطور میرفتیم، مثلا بهش مثالی که داشتم میزدم مثال واقعا زندگی واقعی بودش. مثلا بهش میگفتم که میگه مثلا مثال سادهش بهشم گفتم که تو الان میخوای بری اینجا و میخوای منو با خودت ببری، باید منو با کانفیدنس ببری. اگه تو منو با کانفیدنس ببری من دنبال تو نمیام. میدونی تو زندگی با عنوان یه لیدر توی یه کمپانی، لیدر حالا یه گروه، لیدر کمپانی، تو هر سایزی که باشه، لیدر یه نفری که هستی، same thing applies. اگه تو کانفیدنس نداشتی به راهی که میخوای بری، من چرا دنبال تو بیام؟ شروع میکنم 100 تا سوال میپرسم، شروع میکنم راه خودمو پیدا میکنم، اصلا راهمون یکی نمیشه. میدونی
اینه که میگم من به خاطر این همیشه رقص رو تو زندگیم نگه خواهم داشت. حالا الان at the moment خب یه ذره پررنگ تره شاید حضورش تو زندگیم، به خاطر اینکه خب موفقم توش به عنوان هم یه درآمد، همین که خب میتونم از طریقش گروه های بزرگی رو داشته باشم. اون هدف والاتری که تو زندگیم دارم که من بتونم مثلا به آدما کمک بکنم و الان یکی از راههای منیفست کردنش از روی دنیای رقصه. ولی حتی اگه مثلا یه موقعی هم مجبورم از تو زندگیم حذفش بکنم، مثلا حداقل کم رنگ ترش بکنم، از الان خودم هنوز حتما خواهم رقص. ممکنه که مثلا دیگه درس ندم یا دیگه مثلا انقدر روش وقت نذارم، بخوام که الان بالاخره روش دارم وقت میذارم. بعد خب من کریو الان دارم، کلاس کیچن کمپانی جدیدمون داره بهش اضافه میشه. خب اینا همه بارای سنگینیه، میدونی. کلاس میگه اسم سگت نبود اصلا باید تو چیزا ندیدی تو هنوز داره وبسایت هم ندیدی. آره حالا بعدم بهت نشون بدم. اصلا لوگو روی چیز کلاس درست شده، بخاطر که اصلا از داستانش هم از خود کلا یه جورایی شروع شد دیگه. آره اینه که وقتی خب میدونم بارای زیاد دارم، با اینکه من خیلی دوست دارم زندگیمو اینطوری که بارای بزرگ دارم و خیلی از هم متفاوتن، باعث میشه حوصله‌ام سر نره و باعث میشه مثلا هی تونل تور توی یه چیزی کار نکنم، یه ذره رو این کار کنم، یه ذره رو اون کار کنم، پروداکتیو ترم اینطوری. ولی یه موقعی مجبور شم مثلا اینو کم رنگ ترش بکنم، خودم به شخصه همیشه خواهم رقصید. آره ببین منم 24 هدفون رو گوشم و دارم میرقصم. یعنی من اصلا رو نگاه بکنین از که 7 8 تا هدفون هدفون دیزاین، هدفون نوت تیکینگ، هدفون موزیک ریلکس مدیتیشن، هدفون سر پا رقصیدن. یعنی منم خودم تنها میرقصم دیگه. بعضی موقع یهو میترسم که مثلا چون در و اینا رو نوشتم یکی نه تو بگین پسر داره چیکار میکنه، ولی it's a healthy thing to do. من احساس میکنم الان خیلی‌ها دارن این موضوع رو میفهمن، به خاطر اینکه مثلا توی دموگرافیک شاگردان میبینن که چقدر مثلا از حرفه‌های مختلف شروع کردن رقصیدن به خاطر اینکه این ولیو رو توش میبینن. میدونی یعنی هیچ کدومشون مثلا شروع نکردن رقصن به خاطر اینکه میخوان پروفشنال دنسر بشن یا میخوان جیم و بریز و نمیدونم روی تردمیل و اینا هم بودن هم الان همینجوریه. حالا با آهنگ بالا در حقیقت داری میرقصی، رو سرعت بالا داری میرقصی، میدونی، و جوابم بهت میده. و به نظر من خیلی خیلی کانسپت درستیه. حتی مثلا برنینگ من و من برنینگ منو تو برنینگ منو میری؟ آره من پاسم نیومده اصلا کانادا اجازه بدن برم بیرون. ولی برنینگ منو من از بچگی، یعنی ایران بودیم در حد مثلا راهنمایی و اینا. I knew it since then. واو. آره ولی از سر پارتی کنه و اینا الان اصلا برنینگ کانسپتش اینه که بچهای پارتیگان میرن اونجا. ولی من اونجا رو از سر اصلا دنیای تک میشناختم. بین دنیای تک اصلا برنینگ من خیلی معروف بود. مثلا لری و سرگی که فاوندرهای گوگلن، اریک اشمیتو میبرن برنینگ من، بعد به عنوان سی او انتخابش میکنن. استیو جابز مثلا پایه برنینگ من بوده. اصلا تک گدرینگ بوده، میدونیم. اینو قبول نکنم که قبلا یه چیز دیگه بوده حالا یه چیز دیگه. آره الان مثلا یه سری از پارتی کلاب که گریجویت میشن میرن برنینگ من، میدونی. اول مثلا میرن تولون، بعد گریجویت میشن میرن برنینگ من. ولی کلا اصلا کانسپتش یه کانسپت مثلا اون قوانین برنینگ من، یا مثلا سعی کردن دنیایی که یه دنیای که از دست رفته رو که تو سوسایتی الان داریم و دوباره اونجا دوباره هم زنده نگه داشتن. یعنی مثلا اینکه خودتو بتونی سلف سافیشنت نگه داری، اونجا اصلا توش پول ترید نمیشه. و بعد همین کانسپت ها رو تکنولوژی و کسایی که دنیای چون تک در حقیقت رو داری آینده رو هم داری یه جورایی پردیکت میکنی دیگه. تو دوست داری ببینی که کمپانی که میخوای بسازی اون ولیوهایی که توی برنینگ من خیلی خوب پیاده سازی کردن و داره یا نه. و خب تیپ آدمایی که اونجا، ببین حالا بعداً توی شاید پادکست‌های دیگهش برسیم، ولی چیزایی مثل قارچ زدن و آیواسکا و DMT و اینا الکی نیست. اینا دراگای بی‌نام و نشونی نیست. اینا بوده هزاران ساله داره پرکتیس میشه. و خیلی جالبه که افرادی که تو دنیای مثلا سیلیکون ولی و تک و اینا بودن خیلی از این چیزا کمک گرفتن. یعنی من به سمت من حرفم از دراگ و حرفم از رقص و حرفم از تکنولوژی و اینا یه مقداری همش به هم وصله. یعنی یکم جنبه فلسفی هم داره. یعنی یه جوری همه رو اینا رو اینترکانکتد کردم،
میدونی. خب الان یک از چیزایی که من دارم روش واقعا کار میکنم الان، اگه که یعنی بهش برسم ولی دوست دارم که جزء مثلا یکی از چیزام باشه، اینه که الان یک از چیزایی که خیلی کمپانی‌های مختلف دارن سعی میکنن توی رژیم کمپانیشون بیارن اینه که اوکی مثلا ما 100 نفر 200 نفر داریم که دارن توی خونه کار میکنن، ما چطوری اینا رو به هم دیگه هنوز باندشون بکنیم، آدمایی که همدیگه رو دیگه توی آفیس اسپیس نمیبینن. اینه که مثلا شروع کردن نگاه کرد، یا من حداقل فکر میکنم باید شروع بکنن نگاه کردن به اکتیویتی هایی که تیم بیلدینگ اکتیویتیز ولی ریموت باشه. خب یه سری چیزای جالب من توی مثلا این چیزا دیدم، ولی یکی از چیزایی که من فکر کنم میتونه باشه و حالا با چند جا دارم این موضوع رو سعی میکنم ارگانایز بکنم، همین دنس کلاسزه که بعد از اینکه مثلا من اینو پیچ کردم به 2 تا از کلاینت هامون که من از طریق کریو میشناسمشون، 2 تا از تک کلاینت های از کریو من میشناسمشون، دیدم که اصلا یعنی هیچ مقاومتی راجع به نیستش، خیلی هم پایه بودن به خاطر اینکه ولیوی رقصو میدونن. آره. توی بالا بردن پروداکتیویتی، هپینس و چیز استافشون. حالا خیلی جالبه اینی که داری میگی، منم امروز با یه تیمی زوم کال داشتم، اونا مثلا تو فکر این بودن که از ایران بیان بیرون و اینا، و یه ایده‌ای داشتن که ایده همین بود، یعنی اون آن آفیشیال پلیسی که زمان کار توی دنیای ریموت الان هست. یعنی ما مثلا من خودم الان دارم گیم نایت اورگانایز میکنم، مثلا با بچه‌ها بتونیم بشینیم مثلا چه می‌دونم کال اف دیوتی و لیگ اف لجند بزنیم. اون تیم بیلدینگ رو تو الان احتیاج داری توی محیط آن آفیشیالی. و روی اسلک هم شاید اگه دقت بکنیم مثلا یه سری اپ‌های خیلی جذابی هست، مثلا دونات خودش اتوماتیکی آدم‌ها رو به هم وصل میکنه، یا گیم تریویا داری میتونی بازی کنی به هم وصل کنی. ولی اتفاقا من با این شخصی هم که امروز داشتم صحبت میکردم که اونم همین ایده رو داشت، بهش گفتم که ببین تو الان می‌خوای یه مشکل رو حل بکنی که به نظر من در وهله اول اصلا باید بیای دنیای واقعی رو نگاه کنی، یعنی سری نرو تو پروداکت که چه پروداکتی بسازیم. ببین دقیقاً همین حرفی که تو میزنی، تو اگه میخوای آدما رو الان تو دنیای آفلاین کمک بکنی، then look at the offline world. میدونی چجوری آدما رو میخوای جمع بکنی به هم. سریع فکر نکن که یه پروداکتی بسازم که مثلا کلاس رقص برگزار بشه، اون کار نمیکنه. تو واقعا باید ببینی که کلاس رقص رو چجوری میشه برگزار کرد تو دنیای واقعی. من الان خودم مثلا وی ورک هم بیچاره‌ها که اونا هم الان ترکیدن بعد از این داستان، ولی اونا خیلی از این کلاس‌ها برگزار می‌کردن که کامیونیتی و التی نیاره. اصلا آخرش میرسی به کامیونیتی، یعنی you need to create that آخر همه چی واقعا به نظر من کامیونیتی، آخر همه چی ترایبه. آخر همه چی this podcast has been sponsored by Tribe. ولی خب نه ولی واقعا به نظر آخر همه چی کامیونیتی. آفرین. اصلا من خیلی سعی شده که راجع به این ترایب صحبت بکنیم و من خیلی صحبت نمی‌کنم به خاطر اینکه واقعا برای من این کمپانی خیلی کمپانی یعنی اینجوری بودم که آقا what do you want to do with your life، میدونی؟ و اینجوری بودم که it's all about communities، میدونی؟ حالا کامیونیتی دوستاته، کامیونیتی میوزیشناس، کامیونیتی بچه‌ای میرقصن، بچه‌ای که باش کار می‌کنی و I want to affect that relationship. یعنی ما داریم طولایی میسازیم که کامیتی آدم بتونن با هم داشته باشن، ولی خب این چیزی اون کامیتی رو با هم داشته باشی خب مهمه دیگه، ما فلوهاشو باید درست انجام بدیم. واسه این برای من خیلی قضیه فلسفی. I'm no longer working. اصلا من تا حالا تو بیانست فکر نمی کنم از روز اولی که به دنیا اومدم تا به الان I ever think that I had a job or I worked or میدونی اینجوریه که چیکار داری میکنی با زندگی دیگه، میدونی؟ و من و یاد گرفتی که هر کاری که دوست داری بکنی و ازش پولم یه جوری دراری به هر حال you need to. اصلا حالا پول در آوردن که چی، you need to make more که اصلا بتونی بیزنس رو بیاری و آدمای دیگر هم بیاری توش قاطی کنی و کمپانی گنده بسازی. ولی اینقدر از این بحث‌های توییتر من بدم میاد که مثلا شما برای شرکت کارفرماتون مثلا فامیلیت بهشون میگین فامیلی، اگه پولتو ندادن مگه میمونی، یا مثلا اینجوری که اوکی that's your life man. دقیقاً دیدگاهش خیلی فرق میکنه به اون چیز. نه منم همیشه واقعا همینطوری بودم. تو چیزو خوندی، کتاب Turning the Flywheel رو خوندی؟ اتفاقا چند وقت پیش یکی داشت راجعش صحبت می‌کرد، نه ولی من نخوندم کتاب. این مثلا فکر کنم 2 سال پیش اینا بودش، 2 سال 2 سال و نیم پیش بودش. سینا سینا مجبور کرد که همه اگزیکیتیو منیجمنت تیم کریو این کتابو بخونن. خب کتاب خیلی کوتاهی هم هستش، واقعا بین هر چیزی که من خوندم و شنیدم و اینا فکر کنم بزرگترین تاثیر من کانسپتشو میدونم، یعنی ازش چون ازش ویدیو دیدم، چون توی شاپیفای هم برندن دقیقاً خیلی کانسپت جالبی داره. حالا اون داره مثلا به عنوان یه بیزنس و یه کمپانی داره بهش نگاه میکنه و آمازون مثلا
مثالیه که میزنه. یه جورایی خلاصش رو بگم، داستان اینه که هر کامپوننتی تو بیزنست باید هول بده بعدی و بعدی و بعدی و تا اینکه این فلای ویله به یه جایی برسه که خودش بتونه مومنتوم انقدر داشته باشه که خودشو بچرخونه. خب من موقعی که این کتابو خوندم، یک از چیزایی که بعد از اینکه حالا ما اصلا می‌خواستیم سیستم کریو بیایم به صورت فلای ویل ستاپ بکنیم، خب که هر چیزی که به این فلای ویل کمک نمی‌کنه رو اصلا ازش بکشیم بیرون و هر چیز دیگر رو دقیقاً مشخص بکنیم به کجای این فلای ویل کمک میکنه. ولی اون موقع که ما این کتاب خوندیم، حالا به جز جوری که توی بیزنسمون ایمپلمنت کردیم، یک از چیزایی که باشون من فکر بکنم اینه که اگه من به زندگی خودم به عنوان یه فلای ویل بخوام نگاه بکنم، یعنی من بخوام زندگیمو یه جوری بسازم که بشه یه فلای ویل پرقدرتی که داره خودشو میچرخونه، خب چطوری میشه؟ خب مثلا how would I make that? how does that look؟ بعد نشستم به خودم فکر کردم که اوکی، من این هدف والای زندگی، من از زندگی خودم چی میخوام؟ خب آخرش چی؟ حالا پول و همه اینا میشه همه چیزای جانبیش. یک چیزی که حالا مثلا واسه من خیلی مهم بود و من خیلی دوست داشتم مثلا همیشه لگسی من باشه، اینه که هر کسی که با من در تماس بوده، حالا به عنوان دوسته، به عنوان مشتریه، به عنوان کامپنی، در هر سکیلی با من در تماس بوده، to leave them better than when I found them. خب آدم خوشحال‌تر باشه، من یه مشکلیشو حل کرده باشم، so on and so forth. خب و یه تیکه دیگه‌ش این بودش که خب من می‌خواستم همیشه آدم هپی باشم، حالا چه بی پول باشم و هپی باشم، با پول باشم و هپی باشم و اینا، که رقصم توی همین داستان به خاطر همین وارد اصلا این چرخه شدش که من اگه بخوام به آدمای چیزی داشته باشم که بدم، خب باید یک کوله بار خودم بعد آذوقه داشته باشم که به آدما بدم دیگه، اون انرژی، اون سولوشن، اون حالا هر چیزی که هستش. خب که این داستان رقص و همه اینا هم وارد این داستان شدش. یادم رفت اصلا واسه چی داشتم اینو میگفتم. راجع به اینکه چه جوری خودتو انرژی داشته باشی و این فلای ویلو کامل داشته باشی تو خودت و بتونی خودتو فیت بکنی ازش. آره اصلا یه چیزی رو داشتم میگفتم، میخواستم به یه جایی برسم که حالا به اون جای نرسیدیم، ولی بحث این بودش که توی زندگیم خلاصه هر چی بحث کارهای مختلف کردن و اینا بودش که به عنوان جاب نگاش بکنی یا به عنوان چیز، هر کار جدیدی که من میخوام شروع بکنم، حالا چه پروژه است، چه هابیه، چه هر چی هستش، من نگاه میکنم که ببینم آقا به این چرخه کمک خواهد کرد یا نخواهد کرد. خب واقعا ممکنه یه چیزی بیاد مثلا به من آفر بشه که پول خوب داشته باشه، ولی انقدر از من انرژی بگیره که باعث بشه من اصلا از این چرخه جدا بشم. امکان نداره من این کارو الان بکنم با خودم. دقیقاً. و مثلا منم یه دوره‌ای که اول اومده بودم اینجا به همه کارا آره میگفتم به خاطر اینکه آی نید که دوباره سر پا وایسم، ولی بعدش یواش یواش دیگه شروع می‌کنی دیزاین کردن. یعنی الان تعداد نهایی که تو زندگی باید بگی کلا تو روز باید یکی دو تا آره بگی، ولی مثلا شاید 150 تا نباید بگی و تعداد و این آره ها اصلا به آدماست، چون به کسی که اتنشن تو میخوان، به آدمایی که باید کار دارن، به دوستات که میخوان ببیننت، به کسی ببین، یعنی این تعداد خیلی زیاده و خیلی کورج میخواد، خیلی هم کار داره. ولی خب باز اینم ببین همین داستانه که مثلا چطور حالا فلای ویل تو ذهنته، یعنی تونستی اینو مثلا یه جوری داشبورد طور داشته باشی. من که اینو یه دور رو کاغذم ریختم واسه خودم، من که یه موقعی خیلی دیپ رفتم توی این داستان که ببینم یه کسی که مدل زندگی منو داره که خیلی کارهایی میکنه که هر کدومشون هم کارهای کوچیکی نیستن و 24 ساعت فقط وقت داره، باید خیلی گرانیولر بشی که وقت تو داری رو چی میذاری. و وقت واسه تلف کردن اولا اونقدر ندارم و بعدش هم که خب میخوام همه چی به هم دیگه کمک بکنه. به خاطر همین نمیدونم، حالا شاید تو این کارو میبینم توت که تو هم جزو آدمایی باشی که این کارو بکنی. من خیلی خودم رو آنالیز میکنم. خب خودم اذیت میکنیم خودمون اصلا بعضی موقع خودم با خودم چی میگن توی دنیا شما، خودم با خودم رترو خیلی میزنم. خب به خاطر همین اینو یه مدت یه موقع من یه کاغذ خیلی بزرگی که زندگی خودم رو توش ریختم و اینا. ولی همین داستان جاب versus what do you want to do with your life یکی از چیزاییه که واسه من تعیین میکنه که آیا یه چیزی وارد زندگی من بشه یا نشه. به خاطر همین من فکر نکنم مثلا هیچ وقت بتونم یه چیزی که فقط واسم جاب باشه. و ببین آخه نکتهش هم اینطوریه که حالا الان ما داریم اینجوری شاخ بازی راجع به این موضوع حرف میزنیم،
به خاطر اینکه it's possible. یعنی چون مثلا شاید یه 50 سال 60 سال دیگه میرفتی واقعا این قدرت انتخاب رو اینجوری نداشتی. میدونی، یعنی واقعا اگر مثلا پدرت تو ریال استیت اینداستری بود و اینا اون تو بودی، اگه پدرت نجار بود اونجوری بودی. ولی الان با این دنیای تکنولوژی، با این ورایتی، تمام این داستانایی که داری، من واسه همین خیلی اکسایتدم که میدونی، یعنی مثلا تو قبلا مثلا باید میرفتی چه میدونم، مثلا باید میرفتی برادوی تو تئاتر بازی میکردی که مثلا الان تو میتونی یوتیوب خودتو نشون بدی. من میتونم میکروفون بزنم، دکمه ریکوردر بزنم تو یوتیوب خودم برادکست بکنم. نمیدونم میتونم گیم بازی کنم خودمو برادکست بکنم. ای اسپورت آدما بیان، میدونی. و برای اولین بار، یعنی من نمیدونم چی، یعنی هر کی که داره با زندگیش بد تا میکنه رو میخوام خفه کنم، به خاطر اینکه برای اولین بار تو هیومانیتی همچین اتفاقاتی پاسیبل شده. آره که ایسا آدم نگاه میکنه میگه که به خدا داری از مثلا یک عالمه چیز خودتو داری چیز میکنی، حروم میکنی. و اگه حالت بده، نمیدونم، اگه دپرسی یکم بذار پشتش، با همین کارا درست میشه. ما هم ربات نیستیم، ما هم دپرس میشیم، ما هم حالا اون بعد منم پدرم فوت کرده، منم هزار تا اتفاق بعدی که برای شما شاید افتاده باشه، برای من نیافتاده، شاید برای من نیافتاده، برای شما افتاده هست. ولی خب هست دیگه حالا این تو این دنیا یه بار شانسی الان هستیم، این مولکولا به هم دیگه رفتن که ما به وجود اومدیم دیگه، هستیم دیگه، حالش رو ببر دیگه. نه ولی واقعا این چیزی که گفتی خیلی نکته خوبه، به خاطر اینکه مخصوصا وقتی یه نفر داره مثلا گوش میکنه به همچین چیزی یا منو نمیشناسه، میگه اوکی خب دیگه تو نشستی داری پولت هم در میاری رو خراحت و ناراحتی هم که نداری و فلان نداری، اینو از مثلا اصلا اینطوری نیستش. واقعا همین حرفی که تو زدی، روزای دیپرشن، روزای انگزایتی، اتفاقای بد زندگی، روزایی که واقعا احساس نمی‌کنی که این موضوع اصلا هم باشه. اصلا میدونی من اصلا سوالم اینه که اصلا بابای من از 100 برابر پول داره، چیکار می‌خوای بکنی؟ می‌خوای بشین راجع به این بحث بکنیم، آرگیو بکنی، بگی من مثلا آنفر ادوانتیج داشتم، خب بکنی، خب بیا بکنی، من پایم. ولی اصلا این اون بحث به جایی نمیره. و مهمم نیست آخه، میدونی حالا داری یا نداری دیگه. تازه من باید آرگیو میکنم اونایی که خیلی وضعشون توپ در بوده خیلی بیشتر دارن سوتی میدن و کچ در میرن تا اونایی که مثلا یه مقداری لختر و خالیتر و مثلا نیاز دارن که واقعا حاصل کنن، میدونی. اصلا the drive is different. The drive is different. The drive is different. ولی اگه که آدم‌ها همه میرفتن توی این فازی که واقعا فکر کنن ببینن چطوری میخوان زندگیشون رو کنن، یعنی نشه یه کار، من اصلا هیچ چیزی بر علیه کار 9 to 5 ندارم، اما واقعا خب بالاخره نیازی براش هستش، میدونی. ولی اگر هم اون کارو داری میکنی، حداقل از روی چویس این باشه که واقعا داره به زندگیم یه چیزی اضافه میکنه، میدونی. اصلا به نظر من خیلی لاجیکال هم نمیخواد به قضیه نگاه بکنی، یعنی مثلا که باید لاجیکال نگاه کنی، ولی وقتی لاجیکال روش نگاه می‌کنی اونقدر لاجیکال نیست. اولا کل تایم بیداریمه، میدونی، بعد زندگیمه، بعد اگه کاریو دوست نداشته باشم سختمه، بعد اگه یه کاری سختمه خب احتمالاً کمتر ازش پول در میارم. خب همه اینا معلومه که باید یه کاری بکنی که دوست داری و منطقی و مجدیه. میدونی آخه تهش چی، مثلا الان فکر کن الان 80 سال 90 سال چقدر الان چیز طول عمر زندگی، توی جنریشن ما که داریم واقعا یه تیکه عمده زندگیمون رو تو کار کردن سپری میکنیم، اگه قرار باشه تو اون تیکه آن هپی باشی، خب واسه چی؟ هم الان هر کاری بخوای بکنی ازش میشه پول در آورد. یعنی میتونی شاپیفای رو اوبرلو بفروشی، جنس هم نمیخواد داشته باشی. ولی the fact is که من فکر کنم رپ اپ کانورسیشن اینه که آقا یه سری چیزایی هست راجع به دنیای فعلی که الان دنیا چجوری کار میکنه، مثل همین اینترنت و تکنولوژی اینا. یه 20% 30% وقت بذاری، اگه با این چیزا آشنا بشی، ببین دیدی مثلا این همه رفتیم مدرسه، جدول ضرب و تقسیم و علوم و اینا، این همه وقت گذاشت، چند سال رفتیم مدرسه، این همه وقت رفتیم مدرسه، ولی هیچی همچین زندگیمون جابجا نشد. یه انقدر وقت بذار، میدونی، یه کم بفهمین دنیای مارکتینگ و اینا چجوریه. اینا مال هیته اون آدمی که تو مارکتینگ نیست، اینا رو هر آدمی به نظر من باید بفهم. به نظر من همون قدری که نیاز داری زبان انگلیسی بفهمی، همون قدر باید علم کامپیوتر بفهمی، همون قدر علم مارکتینگ باید بفهمی، همون قدر علم روانشناسی باید بفهمی. اینا رو باید در این اسم مثلا روانشناسی 1 باید می بود، نه ریاضی 1. در ریاضی حالا من دوست دارم خیلی زیاده، ولی نه چه میدونم شیمی هم دوست دارم.
یه چیزی که تو فیزیک با فیزیک رابطه دینی هم میتونی منطقی. آره عربیه که خیلی اشتباهه. عربیه من آره میرم. کامپیوتر یک مثلا اونم داشتیم ولی نه اینجوری. آره. واسه همین حالا اینا رو نداشتیم ولی الان که خیلی بالاتره. الان وقتت هم زیاده بذار و واقعا من it's life changing. That's what I'm trying to say. بعدم تو دنیای الان که تو اصلا مدرسه هم لازم نیست یه یوتیوب بری یه چیز بری انقدر خودشون حالا اونم بحث دو باز میشه. حالا من باید حتما یه معلم داشته باشم اینجوری که او مای گاد دست نار. من اون روز داشتم چیزو نگاه میکردم، اون روز داشتم به یکی می‌خواستم اینو معرفی بکنم، بعد چون خودم این راهو نرفته بودم گفتم که نگاه بکنم. تو تا حالا کورسای فیسبوک بلوپرینت و گوگل گاراژ رو نگاه کردی؟ نه. ببین انقدر اینا اینتراکتیوه و انقدر هر لسنی واسه نسل ماه که رسما اتنشن سپن 2 ثانیه خیال داریم که من فقط داشتم اینو نگاه میکنم به نفر دیگه معرفی بکنم. یه کورسش رو خودم توی یه افترنون گذروندم. خب انقدر طولای خوب وجود داره که یعنی حتی لازم نیست این روزا بری روی یوتیوب و بگردی و بعد پیدا بکنی کیو. این بحثی که الان تو داری میکنی حالا من و تو الان میتونیم تا صبح به راجع موضوع صحبت کنیم، ولی اینی که الان مثلا من بهت گفتم ریاضی دوست دارم، شیمی هم دوست دارم، فیزیک دوست دارم، شاید من 2 سال پیش با هم صحبت می‌کردیم رو دوست نداشتم. همین حرفی که خودت زدی، استوری تلینگ ها الان انقدر قشنگ شده که واقعا ایمرس میشی. یعنی الان تو میتونی بری فیزیک و شیمی و اینا رو یوتیوب یاد بگیری با این انیمیشن ها و با این استوری تلینگ قشنگ، واقعا حال میده. من اصلا بهت نمیگم مثلا زورت نمیکنم برو مارکتینگ یاد بگیر. الان خیلی حال میده. الان من واقعا برای کسی که مثلا تو اینستاگرام 2 ساعت بالا پایین میکنه پستای مردمو، من لذت اینکه تو یوتیوب یه ویدیوی مثلا از این مثلا درجه به مثلا چجوری کازموس به وجود اومده اینا، خیلی نمیگم من باحال‌ترم، خیلی ویدیوی باحال‌تر از عکس تویی که غذا که لانچ تو واسه پست کردی من اون اصلا به درم نمیخوره. یعنی تو داری میگی واسه مهم نیست من رو نهار چی خوردم؟ آره نه تنها مهم نیست، مثلا احساس میکنم اشتباه استفاده از تکنولوژی هستن یا حداقل اشتباه خام از تکنولوژی. اونم هست، اونم خوب دیدی مامانا، اونم خوبه اونم باید باشه on the side. ولی دتس داره. من منظورم اینه که خیلی اینسپایرینگ تره تو این دور زمونه، خیلی راحت تره، خیلی اینترستینگ تره. من فکر نکنم ما نیاز داشته باشه به کسی پوش بکنیم. من فقط نیازه که یارو یه بار ببینه. میدونی مثل اینکه تو یه فیلم رو ببینی، دیدی مثلا کاور فیلم رو نگاه میکنی خوشت نمیاد، آخرش هم نگاه نمیکنی، ولی 10 دقیقه فیلم رو ببینیش خود میری تا تاش. and that's what I at least try to do. میدونی که راجع به این موضوع صحبت کردن که آقا باحالم هست. منم همچین فاز بچه درس خونی بر نداشتم، اینا باحال کلا. آره مخصوصا جوری که الان داره ارائه میشه. مثلا من همین میگم فیسبوک بلوپرینت رو داشتم ویدیوهاشو نگاه میکردم به خاطر اینکه یه کانسپت رو میگه سریع به تو میگه اپلیکیشنش دقیقاً چیه. خب مثل داستان جوکر هستش که همیشه آدما میگن راجع به این انتگرالی که تو مدرسه خوندم الان تو تک سیزن داره چطوری به من کمک کنه. اصلا اینطوری نیستش. بهت میگه که اوکی تو بیا اینو یاد بگیر، این داره اینطوری بهت کمک میکنه. خیلی سریع بهت میگه چطوری داره تو زندگی تو فردا چطوری میتونه تاثیر بذاره. میدونی اینه که واقعا اگه آدما بیان یه دور ببینن همون حرفی که تو میزنی، یه جوری اکسپوز بشن به این موضوع، خودشون بعدا میبینن که چقدر واقعا پاسیبیلیتی هست، ربیت هول واقعا ربیت هوله. همون یه کورسی که من 3 ساعت یه کورسی که احتیاج نداشتم و گذروندم داستانش همونه. دقیقاً. آره. Good talking to you سالما. خیلی خوب باهات کچاپ کردم و میگم این اصلا این بهونه پادکست کچاپه چون تو این دوره کرونا هیچ جا نمیره. حالا این خواستی فردا هم بیام با هم یه گپ دیگه بزنیم. اصلا بهت گفتم موضوعا انقدر اصلا کلا بحث اینه که همینجوری دوره هم که جمع میشیم همینجوری ضبطش میکنیم. برای خیلی من با پادکست حال میکنم. بهت همون بعد از اپیزود اول فکر کنم بهت یه مسیجم دادم، گفتم احساس میکنم که مخصوصا توی جامعه ایرانی یه چیز اینطوری خیلی نیاز بودش. خیلی دمت گرم. نه ممنون که گوش میکنین، ممنون که فیدبک میدین، ممنون که میایین حرف میزنین. میدونی و به نظر من که میگم بهتم دفعه پیش گفتم حالا لزوما این مال من تیوی شو نیست که حالا مثلا من دیگه هر کی شما مثلا هر کی هر موقع بخواد بیاد
الان دیگه الان خیلی از بچه‌ها دیگه جدیدا من مسیج میزنن میگم میخوام بیام مثلا از ایران مثلا اینطوری شد که آقا ما میخوام ما حرف داریم ما میخوایم تو ما اصلا we feel more comfortable که اینجا یه سری حرفا رو بزنیم. آره ستاپ خوبی هم هستش. It's not scripted. واقعا به نظر من خیلی کار جالبی کردی. دمت گرم. thanks. قربونت برم. و ان شاءالله که پس دوباره میای یه برنامه دیگه میبینیمت دیگه. حتما. good. مرسی. دمت دمت گرم. سلام. خدا